نشاور بود واقعا. تو رو خدا نکن این کارو. این خواسته نبود خانم، چه خواسته؟ ببین با تو حال ندارم منم آدم نظرم. روزه صغرا کبرا خون. ببین چون قصدش اینه که بیاد ببره. وایب شبو خراب کرد به نظر. آخه رو چه حساب اسمشو میذاری کثیف؟ من گیج شدم، نمیدونم چیکار کنم. شیرز به من و تو. کبابی مهدی فکر میکنم امشب ما رو ببره مکدونالد. داغرول به دادم برس. اب نداره غذا بالاست. بفرمایید شام من و تو. برنده مسابقه بفرمایید شام ما. نمیشه همه ببرن. درود به شما. من تینا به همراه کاوه میر طهماسبی و شایان با شما هستیم و به دنبال شدت گرفتن حملات علیه رسانه من و تو قراره که راجع به نقش و مسئولیت رسانه صحبت کنیم. اینکه اصولاً باید بی‌طرف بود، باید همه رو پوشش داد. چرا واقعا به رسانه‌ای مثل من و تو حمله میشه؟ بله، امشب اولین قسمت از گروه پنجم بفرمایید شام ویژه لس آنجلس بلافاصله بعد از من و توها پخش میشه. گرگن، سهیلا، بدری همتیار و ندا پاترا شرکت کننده های این قسمت هستن. این گروه هستن در واقع. گرگن امشب میزبانه، ولی ما توی من و توها به عنوان مهمان داریمش. یه گفتگوی مفصل و جذاب قرار باشه. سلام بر شما. اینجا در میز خبر من آنایتا بابایی به همراه فرشاد متقی با شما خواهیم بود. امروز این مسئله مطرح شده که اتفاقاً رهبر جمهوری اسلامی خیلی هم با مذاکره نکردن مخالف نیست. اینو بررسی می‌کنیم که اومدن اصلاح طلب‌ها در این وسط چه هدفی رو حکومت داره با این مسئله دنبال می‌کنه. من امشب نگاهی دارم به ابربحران آب در ایران. از شهروندان خواسته شده که روزی 20 لیتر کمتر آب مصرف کنن تا شاید بتونن این بحران رو از سر بگذرونن. همراه با کارشناس برنامه نگاهی داریم به حواشی این موضوع. خانم ها آقایان، روزانه صدها رسانه جریان اصلی، هزاران کاربر شناس و ناشناس در شبکه‌های اجتماعی دارن به سمت و سوی شما اطلاعات خبر پخش میکنن. سوال اینه که چقدر برای شما مهمه که بدونید این رسانه ها کجا وایستادن، همکارانشون دقیقاً کدام سو نیستن. همراه با علی حمید هستم. علی آقا قرار یک آس هم امروز رو بکنه. درود بر شما. و در ادامه بحثی که با علی داریم درباره اینکه اصلا اون کارکنان اون رسانه‌ای که شما نگاه میکنید چقدر دیدگاه‌هاشون، نظرات سیاسیشون براتون اهمیت داره. برنامه امروز ما بیشترش راجع به مادر زنه. راجع به اینه که داماد آیا میتونه به مادر زن نگاه بکنه یا نمیتونه به مادر زن نگاه بکنه. البته اون دیگه بستگی به مادر زنش داره و دامادش داره. درود ویژه به کاوه میر طهماسبی که این هفته هم با همه گرفتاری‌ها همراه ما هستین. خیلی ممنون، خوشحالم که اینجا هستم پلوی شما و در خدمت بینندگان. بله، و در کنار بینندگان من باید یه درود ویژه بگم به اعضای کامیونیتی کانال یوتیوب من و تو که همراهمون هستن. در همون ابتدا یکی از همین اعضا کی 2024 فکر میکنم
چند تا هدیه دادن. همینطور بسته های 50 تایی گیفت ممبرشیپ گیفت دادن به اعضای خانواده من و تو. آقای سیا سرکشیک مثل همیشه همون ابتدا اومدن بعد با یه نوشتن سلام به شما همه قهرمانان، هلو چمپیونز. خواستم بگم که این هفته هم برنامه من و تو ها در دسترس همه قرار داره. در یوتیوب من و تو همراه بشین، بحث رو دنبال کنین، برای ما بنویسین. من به شخص حتما میخونم کامنت های شما رو، در میون میذارم با بچه ها و مهمانان برنامه. و مهمتر از اون جوین کنین و خانواده من و تو رو از اینی که هست بیشتر و گسترده در کنید. اما در آستانه نوروز هستیم و امسال یه اتفاق جالبی که افتاده اینه که همزمانی نوروز با ماه رمضان و اون مراسم شب‌های قدر که اصولاً جمهوری اسلامی رو به تکاپو انداخته نسبت به سالهای قبل، حتی بیشتر دارن مقابله میکنن به جشن گرفتن ایرانیان همزمان با نوروز و تبلیغات گسترده‌ای هم شروع کردن در این ارتباط. شما خودتون آماده شدین در آستانه؟ میدونم شما دیگه ساغر همیشه سفره 7 سین، مراسم ویژه. و واقعا درسته. من و ما در خانه که هستیم خیلی به این مراسم اهمیت بدیم، خیلی برامون مهم هستش و هرچند که سالهای زیادی از ایران خارج بودیم ولی هیچ وقت در برگزاری این مراسم فکر میکنم کمی و کاستی نداشتیم. چرا براتون مهمه؟ من میدونم ولی دوستم یه بار دیگه. ببین سوال بسیار خوبیه. بذار اول یه ذره فکر کنم ببینم چجوری باید جوابش بدم. من فکر میکنم که ما همه انسان‌ها هویت خودمون رو از جاهای مختلف میگیریم. یک قسمتی که هویتمون رو ازش میگیریم اون فرهنگی هست که بهش خودمون رو وابسته میدونیم. یعنی که من تنها به عنوان کاوه اسم و فامیل و شغلم یه مقدار کمی از هویت من هستش. مقدار بسیار زیادی از هویت من از این فرهنگ و گروهی هست که من خودم رو جزو اون میدونم. به خاطر همین شاید بتونیم بگیم فرهنگم به نوعی غذای روح و هویت ما هستش. همونجوری که اگر آب نخوریم و غذا نخوریم احساس میکنیم که تشنه هستیم و گشنه هستیم، اگر هم در زمانی ما احساس کنیم که به هیچ فرهنگی، به هیچ گروهی جزوش نیستیم، فکر میکنم در ما احساس خوبی درست نمیشه. و شاید به خاطر همین هستش که من و ما فرهنگ ایرانی رو دوست داریم و دوست داریم خودمون رو جزوی از اون بدونیم. کاوه گفت غذای روح. من فکر کنم برای ما ایرانی‌ها اصولاً در طول تاریخمون جشن‌ها و مراسم نوروزی در حالا بله بخشی از فرهنگن ولی ابزاری برای مبارزه هم برای ما بودن. یعنی اون فرهنگمون بوده که ما در هر سیاهچاله تاریخی که قرار گرفتیم به همون کمک کرده که دوباره ازش سرفراز بیایم بالا. و این نوروز هم در این 4 دهه به هر حال از ابتدای فاجعه 57 مذهبیون تلاش کردن که مرتب از بین ببرنش، به ایرانی‌ها بگن جشن نگیرن. و فکر می‌کنم اتفاقا امروز بیشتر از هر زمان دیگه جشن گرفتنش اهمیت داره، برای اینکه این همون خطیه که مرز بین ما و نیروی تباهی که در برابر ماست. یعنی فکر کنم نوروز امسال دیگه واقعا بیشتر از هر زمانی مرز بین ایرانی و ضد ایرانیه. منم موافق هستم. فکر می‌کنم شاید اصلا بگیم که فرهنگ معمولاً مجموعه‌ای از ارزش‌ها، باورها، آیین‌ها، رسم‌ها، هنجارها و زبان هستش. و من افسوس میخورم که در ایران به جای همزیستی فرهنگ‌ها ما داریم شاهد رویارویی فرهنگ‌ها میشیم و شاید اگر برگردیم به عقب در زمان محمد رضا شاه، به نظر من ایشون شاید یکی از موفق ترین کسانی بود، البته این نظر شخصی من هستش، که تونست همزیستی فرهنگ ایرانی و فرهنگ اسلامی شیعه رو تا حدی در کنار هم بذاره، به نوعی که همه ما تمام مراسم ملی خودمون رو جشن می‌گرفتیم ولی همزمان احترام زیاد داشتیم به مراسم اسلام و شیعه. و این افسوسه که در جامعه ما الان این فرهنگ ها به جای همزیستی در روبروی هم قرار گرفتن و ماها رو تقسیم بندی میکنن که باید یا این سو باشیم و یا اون سو.
برای همین من گفتم یه مروری کنیم به صحبت‌هایی که گماشته‌های علی خامنه‌ای در نماز جمعه راجع به نوروز گفتن. واقعا قابل توجه، بینندگان ما خودشون میتونن که در این مورد تصمیم بگیرن. این امام جمعه ایلام، گماشته خامنه‌ای در ایلام، گفته که جشن‌های موسوم به نوروزگاه با هدایت سرویس‌های جاسوسی برای دینزدایی جوانان طراحی شده. یعنی واقعا اینم جالب بود. هر چیز حالا من اینا رو خلاصه کردم، البته اینا بیشتر و طولانی‌تر هم گفتن. امام جمعه اصفهان هم گفته نوروز نباید به گونه‌ای برگزار شود که عده‌ای دور همدیگه جمع بشن و ببخشید واقعا این مانند گوسفند بالا پایین بپرن. خب از دید اینا آره من فکر کنم به قول این جوانای جدید و امروزی میگن فشار بخور، الان اینا انقدر تحت فشارن که از این ادبیات استفاده میکنن و من فکر میکنم واکنش مردم هم اینه که فقط میخندن به اینا. دقیقاً. امام جمعه کرج گفته باید تمام تلاش‌ها معطوف به حفظ حرمت ماه رمضان باشه، به ویژه در شب‌های قدر، همون چیزی که بهتون گفتم که همزمان با عید نوروز و روزهای شهادت امیرالمومنین قرار داره. امام جمعه کرمانشاه هم دوباره با اشاره به همین همزمانی نوروز و شهادت حضرت علی گفته نسبت به هنجار شکنی و هتک حرمت به بهانه برگزاری جشن‌های نوروز هشدار داده، تاکید کرده دستگاه‌های فرهنگی باید مراقب چنین مواردی باشن. گماشته خامنه‌ای در قم گفته که از مسافرای نوروزی میخوام که حرمت ماه رمضان نگه دارن، شونات اسلامی رو رعایت کنن. یزد هم همین خواسته که ضمن بهره‌گیری از فرصت تعطیلات حرمت ماه مبارک رمضان و احترام به روزه‌دارا رو رعایت کنن. شاید این نشون میده که به نظر من حتی اینها وابسته به جمهوری و اسلامی بودنشون هم نیستن، چرا که این واژه داره میگه که ما میخوایم در واقع این دو واژه در کنار هم باشن، به هم احترام بذارن، همدیگر رو در آغوش هم قرار بگیرن. هرچند که من فکر میکنم این شعاری پوچ بیشتر نبودش، ولی حتی اگه به شعار خودشون هم بخوایم دقت بکنیم میبینیم که حتی این حرکات ها ضد اون شعار و اسمی است که برای خودشون انتخاب کرد. البته یه عدم اینو بگم خیلی مهمه، یه عدم حالا که مذهبی نیستن و یه جور دیگه مثلا تقسیم کار کردن، به یه سری از سلبریتی‌های حکومتی گفتن بهانه‌شون اینه که امسال چون وضعیت معیشتی مردم ایران شرایط خوبی نداریم، ما امسال نوروز نداریم. می‌خواستم بگم خوب بوده شرایط. میخواستم بگم که ایرانی‌ها در تمام طول تاریخشون در بدترین شرایطشون همچنان نوروز و هر جوری که تونستن گرفتن. امسال میگیرن، هم نوروز و هم چهارشنبه سوری رو برای ما میفرستن. ما ویدیوهای شما رو حتما نشون میدیم. چهارشنبه سوری هم فکر کنم قراره جشن مفصل بگیرن، یعنی اون بمب و ترقار قراره بذارن کنار. امیدوارم قراره بزن و برقصی برپا باشه که ببینیم کیف کنیم. قرار دور آتیش سرود ای ایران بخونن برامون بفرستن، بریم همراه بشیم با میز خبر آناهیتا و فرشاد. اما پیش از این که به رسم هر روز یه مورد داشته باشیم بر برخی از رخدادهای روز، می‌خوایم با مهمانان برنامه به آخرین فضای تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و غرب، مشخصاً ایالات متحده، بپردازیم بر سر برنامه اتمی نظام. امروز مشخصاً با توجه‌ها به ویدیویی که از حسن روحانی منتشر شده بود، رئیس جمهور اسبق نظام، که در اون میگفت اتفاقاً خامنه‌ای با مذاکره چندان هم مخالف نیست، توجه خیلی به سمت این مسئله رفت. با مهمان برنامه بررسی خواهیم کرد که بیرون آمدن یا رو کردن اصلاح طلب‌ها در این مرحله، در این برهه، چه هدفی رو حکومت داره دنبال میکنه و همچنین نگرانی حکومت از در واقع نارضایتی مردم که اتفاقا در سخنان حسن روحانی هم برجسته شده بود به دلیل شرایط اقتصادی، چه اندازه میتونه حکومت رو سوق بده به سمت اینکه راضی بشه رهبر جمهوری اسلامی به مذاکره با ایالات متحده. با توجه به اینکه میگن مذاکره نمی‌کنیم، خامنه‌ای تکرار کرده موضعش این هست که مذاکره نمی‌کنه، اما با این اظهار نظری که حسن روحانی داشته که اتفاقا خیلی هم مخالف نیستن، بسته به شرایطش داره و این صحبت‌ها، توجه ها به این سمت رفته. بله. و آن یکی از خبرهایی که امروز جلب توجه میکنه اینه که یک شبکه جعل داروهای ضد سرطان که با استفاده از آب مقطر و بسته‌بندی‌های تقلبی داروهای تقلبی رو با قیمت‌های گزاف به بیماران میفروخته،
توی شیراز شناسایی شده. این گروه با نفوذ در گروه‌های مجازی مدعی تأمین دارو از ترکیه بودن، در حالی که محصولات اونها فاقد هر گونه ماده درمانی بوده. محمد جواد خوشنود، معاون غذا و داروی دانشگاه علوم پزشکی شیراز اعلام کرده که این شبکه در کارگاهی زیرزمینی جعل و بسته‌بندی دارو رو انجام داده و از طریق پست اونها رو ارسال می‌کردن. در پی عملیات پلیس انبارهای این شبکه شناسایی شده و یکی از اعضای اصلی اونها هم دستگیر شده. اما سنتکام، فرمانده مرکزی ارتش ایالات متحده، با انتشار یک ویدیو از کشته شدن عبدالله مکی مصلح الرفیعی معروف به ابو خدیجه که دومین مقام و فرمانده داعش بوده، به همراه یکدیگر از اعضای ارشد این گروه تروریستی خبر داده. طبق اعلام سنتکام، خنثی شدن این دوتا تروریست یک حمله هوایی دقیق در استان الانبار عراق و با همکاری نیروهای اطلاعاتی امنیتی این کشور یعنی عراق صورت گرفته. فرماندهی مرکزی ارتش آمریکا در شبکه اکس نوشته نیروهای آمریکایی و عراقی با حضور در محل حمله جسد هر دوتا تروریست داعشی رو پیدا کردند و هویت ابو خدیجه از طریق آزمایش DNA شناسایی و تایید شده. دونالد ترامپ رئیس جمهور آمریکا هم در واکنش به کشته شدن ابو خدیجه در شبکه اجتماعی خودش نوشته زندگی نکبتبار او همراه با یکی دیگر از اعضای داعش در هماهنگی با دولت عراق و دولت اقلیم کردستان به پایان رسید. صلح از طریق قدرت. NBC گزارش داده که فرستاده ویژه رئیس جمهور آمریکا دونالد ترامپ برای مذاکرات روسیه و اوکراین کیت کلاک از گفتگوهای سطح بالایی که با هدف پایان دادن به جنگ در اوکراین انجام میشد کنار گذاشته شده. این رسانه با استناد به یک مقام روسی گزارش داده که کلاک در نشست آمریکا و روسیه در 18 فوریه در ریاض برگزار شد حضور نداشته، چون ولادیمیر پوتین رئیس جمهور روسیه معتقد بوده که این ژنرال سابق آمریکایی مانع برقراری صلح. کلاک 80 ساله که در ژانویه به عنوان فرستاده ترامپ برای صلح میان روسیه و اوکراین منصوب شد، روز سه‌شنبه در عربستان سعودی حضور نداشت، جایی که مشاور امنیت ملی آمریکا مایک والتز، وزیر خارجه مارک روبیو و یک هیئت از دیپلمات‌های اوکراینی دیدار داشتند. مواضع سیاسی کیت کلاک همواره جنجال آفرین بوده. او در ماه ژانویه در نشست سازمان مجاهدین و در حضور مریم رجوی سخنرانی کرد. حضور سیاستمداران غربی در نشست‌های این سازمان مارکسیستی اسلامی همیشه بحث برانگیز بوده. اما یک خبر از بریتانیا. حمید پاتل، در واقع سر مفتی حمید پاتل، چند روزیه که به عنوان رئیس نهاد نظارت بر مدارس بریتانیا منصوب شده. ایشون پیشتر در اظهار نظری گفته بوده که برخی از مسلمانان از ابراز عقاید دینی خود در مدارس و جامعه بیم دارند. او این اظهارات رو در ارتباط با پرونده‌ای که موسوم بوده به اسب تروجان مطرح کرده که این پرونده مال سال 2014 است، وقتی که برخی از معلمان و مدیران مسلمان مدارس دولتی در بیرمنگام متهم شده بودن که قصد دارن مدارس رو به کنترل خودشون در بیارن و اون رو اسلامی سازی کنن. پاتل در کتابی که سال 2022 در واقع سر مفتی حمید پاتل نوشته بوده که هیچ مدرکی برای تایید چنین توطئه‌ای وجود نداره و این ماجرا باعث ایجاد احساس بیگانگی و اسلام هراسی در میان مسلمانان بریتانیا میشه. بله، و اسوسییتد پرس گزارش داده ایالات متحده و اسرائیل با مقامات 3 کشور شرق آفریقا تماس گرفتند تا درباره امکان استفاده از خاک این کشورها به عنوان مقاصد احتمالی برای ساکنان اسکان فلسطینیانی که از نوار غزه در واقع آواره شدن گفتگو کنند. این طرح بخشی از برنامه پیشنهادی از جنگ که رئیس جمهور سابق آمریکا دونالد ترامپ مطرح کرده. خبرگزاری اسوسییتد پرس نوشته این رایزنی‌ها با سودان، سومالی و منطقه خودمختار سومالی لند انجام شده. مقامات سودانی اعلام کردند که پیشنهاد آمریکا رو رد کردند، در حالی که مسئولان سومالی و سومالی لند اظهار کردند که از چنین تماس‌هایی بی اطلاع بودند. اما رسانه‌ها در آمریکا یک ویدیو رو منتشر کردن که یک لحظه خیلی جالب توجه رو ثبت کرده. خبرنگار در حین مصاحبه با دونالد ترامپ تصادفی میکروفون رو میکوبه به صورت دونالد ترامپ. اگر که ویدیوشو دوستان نمایش بدن به صورت تصویر واکنش دونالد ترامپ رو هم ما میبینیم. جالبه که بدونیم این حادثه هم زمانی رخ داده که ترامپ در حال پاسخ دادن به یک پرسش درباره غزه بوده.
بله جالب بودیم. و ویدیویی توی فضای مجازی منتشر شده که نشست کمیته حقیقتیاب سازمان ملل در ژنو خبرنگار جمهوری اسلامی تلاش میکنه تا به زبان انگلیسی سوالی رو بپرسه و این تلاش خبرنگار برای استفاده از زبان انگلیسی در حالی بود که رئیس جلسه متوجه این سوال نمیشه و ازش میخواد که برای بار دوم این سوال رو مطرح کنه. Could you repeat the principal part of your question, please? No, I say, are you in a report about status other country and other group in about problem last year. We didn't look into the situation of other countries. We were looking into the situation. واقعا چقدر شرم‌آوره کسی که خبرنگار باشه میفرستید توی مجمع عمومی جهانی که همه دیگه زبان انگلیسی زبان پیش پا افتاده بعد ایران هم سرمایه انسانی قابل توجهی هست. قحط و رجال نیست که حالا مثلا بعضی جا قحط و رجال هست ولی اونجا منو به یاد امیر عبداللهیان انداخت حدودی. الان فرصت هست که به سمت دیگر استودیو بریم جایی که آقایان علی همدانی و علی حمید منتظر شما هستن. شب شما بخیر، عصر شما بخیر علی آقا. درود بر شما. عرض کنم که بچه‌ها داشتن خبر مرتبط با برکناری سیاستمدار نزدیک به مجاهدین رو میگفتن در آمریکا، کیث کلاک که فرستاده ویژه دونالد ترامپ بود در اوکراین و روسیه، در این جلسات اخیری که هم در ریاض و هم در خود روسیه برگزار شده برای صلح در جنگ اوکراین روسیه نبوده. این آقا همونطور که دوستانم گفتن در ماه ژانویه روبروی خانم مریم رجوی سخنرانی کردن. البته ما میدونیم سخنران‌هایی بودن که گفتن خودشون که پول دریافت کردن یا اسنادی منتشر شده که این سخنران‌های غربی که میرن در نشست‌های مجاهدین شرکت میکنن، دست کم اون دسته که اطلاعاتشون بیرون اومده پول دریافت میکنن. اما ظاهرا ولی یه نکته که تفاوتی که وجود داره با این آدم و دیگران، هیچ کدوم در واقع در موقعیت دولتی نبودن. یعنی تمام کسانی که میرفتن با حالا در ازای پول یا هر چیزی یا خودشون دوست داشتن برن، خیلی بعیده، مسئولیتی نداشتن، همه مقام سابق بودند. ایشون بعد از اینکه تعیین شد رفت و خب هنوز البته در قدرت نبود ولی لابد هیچ کاری هم نکرد. یعنی در تمام این مذاکراتی که با مسکو شروع شد ایشون جایی نبود و سریع هم کنارش گذاشتن و از این جهت خبر مسرت پول خواهر مریم تلف شد. آره ولی تو ظاهرا یه چیز دیگه. حالا من یه چیز دیگه بگم راجع به اینا. به این ماجرا اینه که حالا راجع به این آقا نمیدونیم واقعا پول گرفته یا نه. یا خود دل بخواهی رفته، یه بحث دیگه است. ولی ماجرا اینه که یک گروهی اساساً تمام نگاهش، تمام تلاشش برای جلب نظر این خارجی است و گروه‌های در واقع رادیکال در کشورهای خارجی، مثلا رودی جولیانی تو آمریکا، نمیدونم آدمای اون دست و مثل همین بابا. این گروه تلاشش برای اونه و در بین ایرانی‌ها مقبولیتی نداره، ولی هر سال همیشه یک تجمعاتی و تظاهراتی برگزار میکنه. حالا یه ویدیویی که آماده کردم و خیلی تصادفی در واقع دیدم، من کشف کردم توی چیز دیدم که یکی از این پناهنده‌های سوری که اتوبوس داره تو سوئد، در سوئد، بله، یه چیز داده که سفر مجانی به پاریس در تیک تاک، درسته؟ تیک تاک اشاره. بعد یهو دیدم چجوریه، برای من جالب بود، زدم دیدم که مربوط به در واقع سفر گروهی 2 روزه به پاریسه که یه سری این پناهنده ها و به خصوص عرب ها، عراقی ها، سوری ها رو میبرن اونجا در ازای 2 روز هتل و همه چی مجانی، فقط اونا یه تظاهرات میرن شرکت میکنند و خلاص. تظاهرات کی؟ نمیدونیم، ولی خود این بابا اونجا توضیح میده تظاهرات کی و بینندگان میتونن تشخیص بدن تظاهرات کی. تماشا کنید. يسعد مساكم جميعا، كيفكم؟ شو اخباركم؟ رحله الى فرنسا باريس مجانا. تعرفوا شو يعني مجانا؟ ما بتدفع ولا شيء. اليوم نحن مسافرين وفي حوالي 16 باص رح يطلعوا من السويد ورح ننزل على فرنسا باريس، نقضي يومين هناك ونرجع. هلا رح تسالوني كيف يعني مجانا؟
المعارضة الإيرانية كل سنة عمل مظاهرات في عاصمة شكل. هذيك السنة كنا ببرلين، هي السنة عاملينها بباريس، وتسافر مجانا من دون ما تدفع أي شيء، أكل شرب هوتيل يومين بباريس مجانا بشكل مجاني، ما بتدفع ولا فرنك. اللي عليك تروح تحضر المظاهرة الموجودة. أول ما طلعنا من السويد كانت الرحلة كتير حلوة، كان حوالي 16 باص وعدد الأشخاص تقريبا بحدود 800 شخص. وصلنا على الحدود السويدية وأخيرا بعد رحلة 16 ساعة من دون توقف وصلنا على باريس. كل اللي كانوا معنا بالباص صراحة انبسطنا كتير معهم، كانوا كلهم سوريين. فخري، نعم يا عيوني، شو رأيك بهي الرحلة؟ والله أنا مبسوط أكتر شيء فيك بالذات، يعني حصرا بين قوسين فيك حبيبي الله يبارك فيك وكتر من أمثالك. بله خب به هر حال برای من نکته‌ای که جالبه اینه که این 57ها هر کی از دل اون 57 در اومده دومش به در واقع این عراقی و سوریا و اینا بنده و به چیزای مفتی، یعنی یه جوری به هر چیزی که مفت باشه بنده. جمهوری اسلامی هشت و شعبی و این گروه ها و فاطمیون و اینا رو میاره توی حالا تظاهرات‌ها. بعد اینا بودن که همین 3-4 هفته پیش میگفتن بیاین نگاه کنید ما چند نفر ها. این برای شوافاست دیگه. خب حالا میگم جمهوری اسلامی اون کارو میکنه، دوستان جمهوری اسلامی در واقع کسایی که از دل همون 57 مثل خود این آخوندا در اومدن هم حالا به جای ساندیس هتل مجانی، خوراکی مجانی میدن و سفر مجانی. گفت مبسوط شدم و 16 تا اتوبوس فقط از سوئد، حالا از جاهای دیگه و از در واقع ملیت‌های دیگه، اوکراینی و اینا هم فراوون. بله. سیاه‌پوست هم حتی داشتیم برای اینکه به لحاظ اتنیکی و تکثر و اینها رو رعایت کرده باشن، همه جا همه جور داشتن. عرض کنم خدمت شما که قرار هستش که در ادامه برنامه وقتی که برمیگردیم اینجا در مورد یک موضوعی صحبت بکنیم که راستش از پنجشنبه در ذهن من موند. وقتی سکینه دستفروشی از تهران زنگ زد به من و تو اعتماد کرد تا دردش رو بگه، درد خودش و پسر سیگار فروشش رو. وقتی مونا تلفن زد به این رسانه و گفت پول نداره، وقتی که هموطنی صحبت کرد از تن فروشی، با خودم داشتم فکر می‌کردم چطور میشه این اعتماد به یک رسانه ایجاد بشه. شاید به خاطر اینکه سمت و سوی اون رسانه مشخصه، ها؟ شاید به خاطر اینکه دلا پهنا زیگزاگ نمیره. قرار صحبت بکنیم درباره اینکه چقدر برای شما مهمه که سمت و سوی یک رسانه و همکارانش مشخص بشه، معلوم باشه در این آشفته بازار رسانه ها و چند صد صدایی ها کدوم طرف وایستدن. بریم بخش محبوب خودم رو، سالیتاک رو تماشا کنیم، برمیگردیم صحبت میکنیم. با درود به شبکه من و تو، 22 اسفند 1403 اینجا مشهد، پاساژ قدیر در خیابان خواجه ربیع که همیشه معمولا از اوایل اسفند پر از مشتری بود، اما الان که حدودا یک هفته به عید مونده این وضعیت کاسبان این پاساژ است. ضمناً این پاساژ چون تو مسیر رفت آمد ما هست، هر روز و هر ساعت که ما مراجعه میکنیم متاسفانه شاهد این وضعیت هست. با تشکر، شبکه خوب من و تو. سلام، امروز پنجشنبه 23 اسفند این ویدیو رو میگیرم برای سالومه عزیزمون. اینجا خیابون ولیعصر، ببینید چقدر خلوت، مغازه ها همینجور همه خلوت. یعنی هر سالهای قبل جو قلقله بود، مردم همه در حال این مغازه ها تعطیل، خیلی مغازه ها جمع شدن، همه اکثرا دست فروش ها، حتی دست فروش ها هم کسی نیست خرید بکنه. مردم همه بیحال، بیرمق، دپرس. هفته دیگه پنجشنبه عیده، پنجشنبه آخر سال و اینم وضعیت بازار پر رونق ایران. این آقا داشت داخل فلکی حافظ برازجان بیرقصید که ماموران نیروی انتظامی اومدن جلوش گرفتن که دیگه نرسید. مرگ بر حکومت اسلامی. 24 اسفند 1403 بازار خرم‌آباد.
فقط کسبه محترم و آهنگ حال روز بازار کاسبا. اینجا یه گوشه ای از ایرانه، ایرانی که داره با بی‌آبی می جنگه. نمیدونم یعنی چی. حتما واجب کرده که فرشاشون رو تو خونه بشورن با آب شهری. گاهی بعضی از انسان‌ها از انسان بودن بدورن. اینو میگیرم برای سلام شبکه من و تو. درود، حالتون چطوره؟ خوبی؟ خب دیدیم این تصاویری که از وضعیت شب عید فرستادن مردم. دلیلش هم فقط یه چیزه، پول. وقتی پول نیست، یا بهتر بگم وقتی گرونیه و آدم نداره که بخره، این میشه وضعیت شب عید. این میشه وضعیت کاسبی. اینم میشه وضعیت خبرنگارمون. No, I say, are you in report about status other country and other group in about problem next problem. I don't know where human who get یقه for this موقعیت. کانون‌هایی که فرض کنید اون مواد غذایی رو فرض چه میدونم ماکارونی رو روغن رو دارن تولید میکنن، چقدر نیاز جامعه هم چقدر، حالا این چقدر تولید میکنه، بعد میدونم چقدر باید ماده اولیه داشته باشم، بعد قیمتش هم چجوریه، بعد تو بازار اگه مشکل شد میدونم یقه کیلو بگیرم. الان من نمیدونم، یعنی واقعا یقه کیو بگیریم دیگه. تریسی هم متاسفانه نیست بیام بگم بیا یقه اونو بگیر. یعنی واقعا انقدر اوضاع خیته که این بچم نمیدونه یقه کیو بگیره. این خودش هی گفت من با شما هیچ فرقی ندارم و ما باور نکردیم. الان بود و نبود دقیقا چه فرقی داره آقای پزشکیان؟ اصلا پزشکیان نه رئیسی، رئیسی نه روحانی، روحانی نه احمدی نژاد. شما چه تأثیری دارید وقتی دستور قرار از بالا صادر بشه و شما بگید چشم؟ الان خود علی آقا نمیدونه یقه کیو بگیره، هرچند که علی آقا خود یقه است، ولی تفلک آخر سالی نشسته یه گوشه داره هی حساب کتاب میکنه که کیا پیروز شدن. سال گذشته در مثل امروزی که با شما دانشجوها جلسه داشتیم، شهید رئیسی زنده بود، شهید سیدحسن نصرالله رضوان الله تعالی علیه در کنار ما بود، شهید هنیه، شهید صفی الدین، شهید سنوار، شهید سیف و چندین شخصیت برجسته انقلابی بزرگ در میان ما یا در کنار ما حضور داشتن، امسال نیستن. اخی اصلا تعداد رفتگان از دست عمود خیمه در رفته. بله علی آقا، دنیا همین شکلیه. خدا رو چه دیدی علی آقا؟ یهو دیدی سال دیگه در چنین روزی من اینجا نشستم و گفتم سال پیش همچین روزی علی آقا زنده بود و مثل همیشه گنده میگویید. بعد علی آقا این جیره خورا کی بودن دور خود جمع کرده بودی جای دانشجو میخواستی قالب بکنی بهمون؟ عالی، اینجا خیلی اکلیلیه، خیلی دوست دارم، احساس امنیت و آرامش دارم. خیلی خوشحالم، شوکم، اصلا نمیدونم چه اتفاقی میخواد بیفته. 2 شبه نتونستم بخوابم. اولین باره که میام مسئله مقام معظم رهبری و از اونجایی که امروز تولدمه خیلی خوشحالم. آره، بهترین کادوییه که میتونم داشته باشم دیدن روی ماه حضرت آقا. شبم بلیط دارم میخوام بگیرم شهرستان دم عیدی. بهترین هدیه عیدی که میتونستم بگیرم همینه. یکی از آزادترین دیدارهاست، یعنی ما نظیر اونو توی کشورهای دنیا خیلی کم باز انگار به یه تعدادی خطی تاپ دادم. بابا یعنی شما انقدر دورید از مردم عادی که حتی نمیتونید لباس پوشیدن و حرف زدن مردم رو تقلید کنید. اینجا خیلی اکلیلیه، یعنی حتی نمیدونید از این واژه باید کجا استفاده کرد.
فقط به زور میخواید بگید اینا دانشجوهای معمولی هن و خودجوشن و خیلی هم خوشحالن. بعدش هم خانوم این چه سر و وضعیه؟ چرا میخوای شبیه مردم شید؟ فقط رنگ قرمز رو میشناسید. یه 10 دقیقه تو خیابون راه بری میبینی مردم چه شکلی هن. لباس که مهم نیست. اونجایی که هیچ وقت شبیه مردم عادی نمیشه مغزتونه. اونجایی که نه توش انصافه، نه شعوره، نه تفکره، نه هیچی. بریم بگذریم از این چیزا که واقعا حال آدمو میگیره دم عیدی. خب من دیدم که خیلی استقبال کردید از برنامه چهارشنبه هفته گذشته که من کلیپ مستهجن و فرهنگ شکن احساسی رو پخش نکردم و به جاش فرمایشات اون عالم ربانی رو گذاشتم در مورد مچ پا کلفتی خانوما. 7 میلیون بار دیده شد. تصمیم گرفتم امروز براتون یه ویدیوی هر چند کوتاه از یک محفل نورانی و فرهنگی پخش کنم که شما ببینید و فیض ببرید و دوزار بره روی داشته های فرهنگیمون. طی مادر زن و داماد سوال کردن که این حد و حدودش چقدره و پوشش مادر زن پیش داماد چقدر باید باشه؟ دامادا متفاوتن، مادر زن هم متفاوتن. یه فرض کن شما دامادیه شرابخوره، هرزه است، یه ذره بگو بخند مادره باش انجام بده زیادی ممکنه بکشونه به حرام. ممکنه یه مادر زنیه بالاخره تو مسائل جنسی از شوهرش ارضا نشده، حالا داره از داماده استفاده میکنه. این تفاوته. ولی اون امر کلی اینه که غیر از اون دوتا محلی که به عنوان آلت و عورت و فرج گفته شده بقیه قسمت ها رو اینا میتونن ببینن، ولی این در افراد متفاوت. هر فردی یه جوره، لذا بهتره که آدم احتیاط. خب یادداشت میکنیم از نظر اینا مادر زن با بیکینی جلو داماد باشه مسئله نیست، ولی داماد باید داماد باشه ها، نه هر دامادی. والا شما دامادت مشروب بخوره ولی آدم باشه باهاش راحت تری، یا یکی باشه امثال این چش دریدای بیمار جنسی. بعد این افکار اصلا چجوری و چرا تو ذهن شما میاد؟ ملت ازدواج میکنن نه داماد به این قضایا فکر میکنه نه مادر زن. این فکرها فقط تو سر شماست. من نمیدونم اونی که تو سر شماست مغزه یا دیتا سنتر سایت های پرنه. بابا یه 10 دقیقه مسائل کمر پایین فکر نکنید شاید خوشتون اومد. ما دامادایی داریم توی این مملکت دسته گل، ما نمونش همینشون. پدر خانوم من عضو مجمع تشخیص مصلحته، خیلی آدم محترمی هست آقای احمد توکلی، ولی ایشون بیماری شدیدی داره. من پیروز به خانومم میگفتم در روایت آمده که اگه کسی کاری از امور بیت المال، امور مردم، سیاست به عهده بگیره و یک نفر از او بهتر بتونه این کار رو بکنه باید خودش رو آماده آتش جهنم کنه. من به خانومم گفتم، حالا بانوی عزیز از شما عذرخواهی میکنم ولی این به خاطر یک جنبه اجتماعی داره نادیده بگیرید این صحبتو. من گفتم آقا پدرتون میبینی چقدر درگیر بیماریه؟ آخه من دیگه تو خونهشون هستم، میدونم که مثلا تحرکات چقدر کم شده، پارکینسون شدید، بیماری متنوع. بعد ایشون الان عضو مجمع تشخیص مصلحتن. آیا در این 80 میلیون جمعیت این همه دکتر و متخصص و نسل جوان و کسی نیست که جای ایشون تو مجمع باشه؟ یکی از اونایی که توی تشخیص مصلحت چرت میزنه پدرزن شماست؟ خب شما الان دامادو ببین، متدین، حکومتی، جیره‌خور، همه چی تموم، اوکازیون، چشمش هم دنبال مادرزنش نیست. اجازه میدی با دخترت ازدواج کنه ولی خبر نداری که داری مار تو آستین پرورش میدی. میاد پیله میکنه که چرا پدرزنم صندلی قدرت و 2 دستی چسبیده و بله میکنه. سخته واقعا. داماد خوب گیر نمیاد. حالا من اینجا گشتم یه دونه آیت الله محقق دامادم گیر آوردم، پسوند فامیلیش داماده، اما خب بالاخره داماد یکی هست. بریم ببینیم این چی میگه. در مورد همین حجاب هستم. میدونید شما این روایت سئل عن رسول الله ان نظر الی نساء الاعرابی، خانم های دهاتی تو بازار مدینه چیزی میفروختن،
پس پیغمبر فرمودن اینا سر سینه‌شون لخته، سرشون هم بازه. ما میتونیم نگاه به اونا بکنیم یا نه؟ اونا سرشون بازه، کسی اجبار نداره بهشون بکنه. اولا معلوم میشه که اجبار نمی‌کردن بر اونا. ثانیاً سوال از این بود که حالا اونا اجاب نمی‌کنن، ما میتونیم نگاه کنیم، می‌خوام بریم خرید بکنیم. پیغمبر فرمود لا بأس لأنهن اذا نهینا لا ينتهینا، یعنی اگر به اونها بگید حجاب کن گوش نمی‌کنن، چون اگه بهشون بگی حجاب کن گوش نمی‌کنن، واسه نگاه کردن به اونها مشکل نداره. خب یادداشت میکنیم مجدد. از نظر اینا اگه به مادرزن یا هر کسی دیگه گفتیم حجاب کن نکرد، میتونیم چش دریده باشیم و نگاه کنیم. بعد اینا تو هر محیط فرهنگی خیمه زدن و تصاحب کردنش که فرهنگ یاد ما بدن، که البته خودشون هم اعتراف میکنن که موفق نبودن. عرض بگیریم امشب همه ما که خوابیدیم یا یک شبی که همه خوابیدیم، صبح بلند بشیم ببینیم هیچ کدوم از نسخه های قرآن تو جامعه ما نیست. یعنی این کتاب قرآن به صورت فیزیکی نیست. دیگه نیست. به شکل فیزیکی و به شکل ذهنی بالکل از جامعه بشریت حذف بشه. به نظر شما تو زندگی ماها چه تأثیری داره؟ خیلی باید بشینیم فکر کنیم در مورد این سوال. وزارت فرهنگ ما تفاوتی میکنه؟ من در محضر امیرالمومنین شهادت میدم هیچ. وزارت اقتصاد ما هیچ تغییری نمیکنه. آموزش پرورش ما هیچ تغییری نمیکنه. حالا من یه چیزی بگم از این بهتر حاج آقا. شما فکر کن آدم شب بخوابه، صبح بیدار شه ببینه به به تا چشم کار میکنه آخون نیست، شهروندا بازی رو بردن، جامعه سالم، هیچ جای مملکت دچار مشکل نمیشه که هیچ، بهتر هم کار میکنه. به خدا هوام تمیز میشه، سد کرجم پر میشه، برکت برمیگرده به این مملکت. الهی آمین. خب دیگه چیزی به چهارشنبه سوری نمونده. امیدوارم که حسابی چهارشنبه سوری بهتون خوش بگذره. از الان دارم میگم که لطفاً برای ما فیلم بگیرید و بفرستید. امیدوارم که کارهای خطرناک نکنید، ولی هنگامی که دور آتیش جمع شدید، به خصوص خانوادگی، اگر شعری خوندین، ای ایرانو خوندین یا هر چیزی، برای من فیلم بگیرید و بفرستید. حتما اسم شهرتون رو بگید تا ببینیم از کجاهای دنیا برامون فیلم میاد. پس این شماره رو یادداشت بفرمایید، توی گوشیتون سیو کنید، هم از طریق واتساپ هم از طریق تلگرام میتونید ویدیوهای خودتون رو به دست من برسونید. و این هم آیدی تلگرام برنامه است. اگر سفره‌های 7 سینتون هم چیدین، میتونین برای من فیلم بگیرید و بفرستید، ولی اون رو بیشتر بذارین برای شب عید. دوست دارم شب عید دوباره کلی ویدیوی نوروزی داشته باشیم مثل همیشه. لطفاً روی ویدیوهاتون صحبت بکنید، زمان و مکان بگید. اگه اولش هم بگین سلام سالومه که من خیلی خیلی ممنون میشم. یه ساعت کوتاهی میکنیم، با ادامه من و تاها برمیگردیم. شما میدونید من چقدر دوستتون دارم و تا آزادی ایران اینجا همه چی در هم خواهد بود. تق باقالیا رو باش. بفرمایید شام. واقعا اومد. از همینه. بکنم مثلا نمره 2 احساس کردم نگاهش به طرف منه. نمره 4 میدم. غذای اصلی خیلی بدمزه بودش. واقعا بد نیست. 6 میدم. میخواستم خودم برنده بشم. این کفگیرشون خیلی بد. من مو پیدا کردم تو این. همتون به نگاه کنید. تنهایی داری درست می‌کنی همه چیو؟ سوالو گوش بده. دلاشی شروع کنین قهر دادن. الان اینجا جاش نیست دیگه، بسته. سوال نبود، یه بحثی رو پیش کشید. دیدم اون گوشه تختش دستمال توالت افتاده اونجا. چندشاور بود واقعا. تو رو خدا نکن این کارو. این خواسته نبود خانم، چه خواسته؟ با تو حال ندارم منم آدم نظرم. روزه صغرا کبرا خون. بیا. ببین. تو قصدش اینه که بیاد ببره. وای به شبو خراب کرد به نظر من. آخه رو چه حساب اسمشو میذاری کثیف؟ من گیج شدم، نمیدونم چیکار کنم. چیرز به من و تو.
کبابی مهدی فکر میکنم امشب ما رو ببره مکدونالد. داغرول به دادم برس. اب نداره غذا بالاست. بفرمایید شام من و تو. آقا میخوام بذاره بکنم. آقا که دوست خونه رو عادت. بفرمایید درینک. برنده مسابقه بفرمایید شام ما. نمیشه همه ببرن. Okay, let's go. Mama, say it. Gonna take it. Mama, slay it. Mama, state it. Gonna shake it. Mama, play it. And I know where I at. Giving us rules, I don't know about that. I don't know about that. When I know what I want and I know where I at. وقت شما از هر کجای دنیا که همراه ما هستین به خیر و نیکی. در میانه اخبار و تحولات مرتبط با تنش‌ها میان جمهوری اسلامی و ایالات متحده بر سر برنامه اتمی و بحث مذاکره، حسن روحانی رئیس جمهور اسبق نظام که نامش گره خورده با برجام، در دیداری که با وزیران و معاونان سابقش داشته اشاره میکنه به تغییرات در منطقه بعد از 7 اکتبر و روابط دولت اسرائیل با ترامپ، روابط نتانیاهو که نتانیاهو رو حسن روحانی میگه بهش بیبی، با روسیه که حتی در فروش S-300 ها به جمهوری اسلامی در شکل 7 سال تأخیر رو رابطه نتانیاهو با روسیه داشته. ولی در ویدیویی که منتشر شده بود از اظهارات حسن روحانی، او اشاره میکنه به مسائلی که جمهوری اسلامی باهاش درگیر هست الان. نمیدونم، اشاره میکنه به میزان رأی پایین مردم در انتخابات، بی‌برقی، ناترازی و اینکه فاصله گرفته حکومت از مردم و این فاصله گرفتن مردم از حکومت غیر مستقیم به نارضایتی مردم اشاره میکنه. یک بحث امنیت ملی هست، توصیفی که به کار برده بود حسن روحانی در این دیدار. روحانی این بخش از صحبتش خیلی قابل توجه است که میگه اتفاقا رهبر جمهوری اسلامی با مذاکره مخالف نیست. و شما ببینید در این شرایطی که این همه مسائل داریم، این همه مشکلات داریم، سر مسائل جزئی، دعوا میکنیم که مذاکره باید بکنیم یا نکنیم. چه جور بحثی اصلا؟ یعنی چی مذاکره باید بکنیم یا نکنیم؟ بعدم میچسبونیم به این که مقام معظم رهبری با مذاکره مخالفه. مقام معظم رهبری با مذاکره که مخالف نیست. با شرایط زمانی، با شرایطی که امروز هست، ممکنه امروز مخالف باشه، چند ماه دیگه با شرایط جدید موافق باشه. مخالفت مطلق که وجود نداره. مگر ما در مسئله عراق، در مسئله افغانستان با آمریکا مذاکره نکردیم؟ با آمریکا مذاکره کردیم دیگه. رهبری هم شاهد بوده، رهبری هم ناظر بوده. حتی رهبری اون وقت من دبیر شورای امنیت بودم، به من نوشت که فلان آقا که میره برای مذاکره با آمریکا راجع به عراق این اصول رو مراعات کنه. خب ما مذاکره داشتیم، مگه در برجام ما مذاکره نکردیم؟ مذاکره که اشکال نداره، تا مذاکره شرایطی داره، این شرایط ممکنه امروز باشه. امروز من اصلا اینم بحث نمی‌کنم. اصلا مذاکره یکی مخالفه. اما تقریبا همزمان با توجه ها به این بخش از مشخصا این بخش از اظهارات حسن روحانی، شبکه شرق هم روزنامه شرق هم یک مقاله تحلیلی منتشر میکنه و ضرورت پاسخ دادن به نامه دوم دونالد ترامپ رو از سوی حکومت جمهوری اسلامی برجسته میکنه و اینکه دیپلماسی پنهان در جوار دیپلماسی آشکار ملزومات و زبان خودش رو داره. اگر دوستان ادامه تصویر رو منتشر بکنن، اشاره شده بود به نامه دوم ترامپ. نامه اول ترامپ همین نامه‌ای هست که کنار آقای شینزو آبه هست. در این مقاله گفته بودن مرحوم آبه نخست وزیر ژاپن حاملش بوده که خامنه‌ای اصلا تحویل هم نگرفت این نامه رو و خیلی هم مشهور هست در
بین افکار عمومی نامه اولی که ترامپ با آب فرستاده بود برای رهبر جمهوری اسلامی. برای اینکه ما فضایی رو که امروز شاهدش بودیم رو بیشتر بشکافیم، دعوت کردیم از آقای مصطفی رشیدی که تحلیلگر سیاسی هستند همراه ما بشند. جناب رشیدی، سپاسگزارم از اینکه دعوت ما رو پذیرفتین. جناب، اشاره حسن روحانی به این که شاید نظر رهبر جمهوری اسلامی تغییر بکنه درباره مذاکره و در واقع ورود اصلاح طلبان به ماجرای تنش‌های حکومت با ایالات متحده، جمهوری اسلامی چه هدفی رو داره با این موضوع دنبال میکنه؟ درود بر شما. وقتی اصلاح طلبان دارن صحبت میکنن در مورد این موضوع، نباید در مورد کلیت نظام جمهوری اسلامی اینو تفسیر بکنیم. واقعیت اینه که حسن روحانی در 4 سال دوم خودش در حضورش در کابینه‌ای که داشت تقریباً با یک سرسختی و با یک سیاستمداری تلاش کرد که دولتش بدون اینکه سقوط کنه به پایان 4 سال برسه. تقریباً دیپلماسی برجام و خود برجام منسوخ شده و حسن روحانی و دوستانش همچنان دارن تاکید میکنن و اونایی که در انتخابات گذشته اون سیرک انتخاباتی که بود بر روزنه‌گشایی تاکید میکردن. واقعیت اینه که از سال 76 خامنه‌ای حتی در درون سپاه دست به یک تصفیه گسترده زده. در سال 88 در جریان جنبش سبز یک تصفیه گسترده تر و در دهه 90 تا 1400 کاملا این نیروهای داخلی یعنی خود سپاه هم تصفیه شده، چه برسد به جریانات اصلاح طلب که از سال 84 تقریبا سوختن. 1-2 بار در سال 92 ازشون استفاده شده. اما واقعیت اینه که خامنه ای الان میدونه چند تا سناریو در انتظارشه و برای همین از مذاکره میترسه. یا سناریوی قذافی و لیبیزه شده برای جمهوری اسلامی، یا سناریویی که در انتظار صدام بود که اگر مذاکره بکنن اونا میترسن. حالا من در ادامه اشاره خواهم کرد که تنها برگی که جمهوری اسلامی داره همین اورانیوم غنی شده است که میخواد با یک ترفند و با یک استراتژی که داره، مثل همون غزه‌ای که وجود داشت که نیابتی‌هاش مردم رو گروگان گرفتن و فکر میکردن که خب کسی به واسطه اینا که بین مردم و زیر شهرها قایم شدن کسی باشون برخورد نمیکنه. خامنه‌ای به دنبال اینه که یک سپر انسانی در مقابل مسائل هسته‌ای ایجاد بکنه در مراکزی مثل فوردو، مثل نتنز. اگه ما نگاه کنیم نتنز در یک محدوده نزدیک به کاشان، نتنز، بادرود و چند تا شهر روستای قابل توجه، یا عراق همینطور، یا پارچین که یکی از مناطق جمعیتی بزرگ مثل پاکدشت، قیامدشت، ورامین. و یکی از ذهنیتایی که خامنه‌ای داره اینه که غرب بالاخره اگر حمله بکنه هم یک سری تشعشعات ایجاد میشه که یک سپر انسانی درست میشه، میتونه بخشی از جامعه را از داخل بکشه به سمت خودش و افکار جهانی. خامنه‌ای فعلا بر روی این تمرکز کرده و آقای روحانی سیاستی که داره ازش صحبت میکنه، نگاه کنید روحانی در مجلس خبرگان که کاندیدا شده بود رد صلاحیت شده بود، یعنی هیچ گونه اعتمادی برش نیست. و در درون دولت پزشکیان هم چند وقت قبل ظریف اخراج شد از سمت خامنه‌ای، از سمت اژه‌ای که اونو فرا خوند، بعد بهش گفت که خامنه‌ای رضایت نداره شما اینجا حضور داشته باشید و اون مهندس اقتصادیشون هم که همتی بود همینطور استیضاح شد همزمان. اینا یک پیامیه که واقعیتش اینه که اصلاح طلبان نمیتونن راه به جایی ببرن و اساساً تفسیر و تصمیم متعلق به یک جریان دیگر، دولت در سایه جلیلی و خود خامنه‌ای. اشاره کردیم به سناریوهایی که این وسط مطرح کردید. یکی از این سناریوها، یعنی در واقع بهترین سناریویی که بعضی‌ها میگن برای خامنه‌ای هست، این هست که اگر حمله‌ای صورت بگیره به تأسیسات اتمی ایران به صورت محدود باشه و قانع بشن ایالات متحده و اسرائیل به همین حمله. در سخنان امروز حسن روحانی هم بحث نارضایتی مردم از شرایط برجسته شده بود. آیا نگرانی‌های حکومت از نارضایتی مردم به دلیل شرایط، چنانچه رهبر جمهوری اسلامی با اعتراضات مردمی روبرو بشه، یا اینکه ایالات متحده بخواد حملش رو فراتر از تأسیسات اتمی ایران داشته باشه، رهبر جمهوری اسلامی رو در چه وضعیتی قرار میده؟ خب ببینید، اگر اعتراضات مردمی شروع بشه که دور از انتظار نیست،
مجموعی الان امسال ما شاهد خوشسالی هستیم. از سال 97 دوره‌های ترسالی داشتیم، بعد یه وضعیت متفاوت ایجاد شد، جمهوری اسلامی شانس آورد که مسائل اقلیمی کمرش رو نشکن، ولی الان واقعیت اینه که امسال ما با خوشسالی گسترده مواجهیم، با اعتراضات کشاورزان در بهار مواجه خواهیم شد، خشکیدگی حوزه‌های رودخانه مثل کرخه و رودخانه‌های مثل زاینده رود و جاهای مختلفی که وجود داره. بعد بحث فعال شدن مکانیزم ماشه رو داریم، تهدید فوری مسئله هسته‌ای و تمایل آمریکا و اسرائیل به ورود نظامی. اینا مجموع مسائلی هست که مردم هم اینا رو نگاه میکنن و اینکه احتمال اینکه مردم به خیابون‌ها بیان بسیار بالاست. بزرگترین ترس خامنه‌ای از ورود مردم به خیابون‌هاست. این حتی یک کابوسی است که بسیار فراتر از جنگ برای خامنه‌ای. بله، همونجوری که گفتین خامنه‌ای یک سری امیدها در دل جنگ داره. همونجوری که خمینی تصور میکرد و میگفت که جنگ یک نعمته، خامنه‌ای هم به زعم خودش احساس میکنه شاید این جنگ یک نعمتی براش باشه، برای اینکه تأسیسات هستی بخش زیادیش به مراکز جمعیتی نزدیکه و احساس میکنه که اگر اتفاقی هم بیفته، حتی بخواد گسترده هم بشه جنگ، جمعیت رو تهدید میکنه و از سمت دیگه مراکز هسته‌ای در حاشیه خلیج فارس کشورهای عربی رو میترسونه و داره با ترسوندن کشورهای عربی یک فشار ایجاد میکنه که به سمت جنگ نره. اما ما باید نگاه کنیم که غربی‌ها که همینجوری ننشستن، همونجوری که سلاح‌های بسیار پیشرفته دارن، تینک تانک ها و پژوهشگرایی دارن که میدونن جنگ رو از چه نقطه‌ای شروع کنن و به چه نقطه‌ای برسونن. در این وضعیت من تصور میکنم اگر غرب بخواد وارد جنگ بشه، شاید در اون سناریوهاش زدن مراکز هسته‌ای برخلاف تصور خیلی از کارشناسا گزینه اول نباشه. اول به مراکز موشکی و برخی از مراکز سپاه حمله بکنه، برای اینکه اون بحث تشعشعات هسته‌ای خیلی تهدید نکنه. شاید در درون اون نظام تفکری و استراتژی‌های جنگی ایالات متحده یک تصمیمی گرفته شده، با توجه به اینکه ما می‌بینیم اسرائیل قبلا یک سری حملات محدود کرد، اما ورود اسرائیل یک بار دیگر و همزمان آمریکا طبیعتاً به ما نشون میده که اینها احتمالاً یک سناریویی دارن که دقیقاً به سود خامنه‌ای نباشه و نتونه ازش بهره برداری بکنه. سپاسگزارم از توضیحات شما آقای مصطفی رشیدی، تحلیلگر سیاسی که همراه ما بودین. خواهش میکنم. اما آنایتا، خبرگزاری رویترز دیروز گزارشی منتشر کرد که روش نوشته جمهوری اسلامی به دلیل خشم فزاینده شهروندان از وضعیت وخیم اقتصادی که ممکنه به اعتراضات خیابانی منتهی بشه، احتمال داره تن به مذاکره با آمریکا بده. این خبرگزاری به نقل از 4 مقام حکومتی که اسمی ازشون نیاورده نوشته جمهوری اسلامی به دونالد ترامپ اعتماد نداره، اما با وجود سرسختی و مقاومتی که در ظاهر نشون میده، به نوشته این خبرگزاری تمایل عملگرایانه‌ای در دالان‌های قدرت در جمهوری اسلامی برای توافق با واشنگتن وجود داره. مشخص نیست مقامات حکومتی که با رویترز گفتگو کردن در حرم قدرت جمهوری اسلامی در چه سطحی قرار دارن، اما یکی از اونها به رویترز گفته حلقه قدرت در جمهوری اسلامی نگرانه که قطع شدن تمامی مسیرهای دیپلماتیک ممکنه نارضایتی مردم علی خامنه‌ای رو به همراه داشته باشه، چون این رهبر نظامی که در حکومت تصمیم گیرنده نهایی هستش. رویترز در گزارشش اشاره کرده که به قطعی پی در پی برق و گاز در زمستان و همچنین کمبود بی‌سابقه منابع آبی. این خبرگزاری نوشته ابربحران‌ها در کنار سقوط ارزش ریال و افزایش شدید تورم به نارضایتی‌های عمومی دامن زده. با وجود تمام نقل قول‌هایی که توی این گزارش رویترز درباره احتمال تن دادن جمهوری اسلامی با مذاکره و توافق با آمریکا اومده، روزنامه حکومتی کیهان، ارگان خبری علی خامنه‌ای، هر گونه مذاکره با آمریکا رو منتفی دونسته. کیهان در یک گزارش مفصل در شماره امروزش با این تیتر که چرا مذاکره با آمریکا منتفیه، ضمن حمله به حسن روحانی نوشته مذاکره با آمریکا همیشه شکست میخوره. روزنامه وطن امروز وابسته به سپاه پاسداران هم در مطلبی با عنوان چرا آمریکا ضرر میکنه، ایالات متحده و اسرائیل رو تهدید کرده که حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی رو به تجدید نظر در دکترین هسته‌ای خودش و تولید سلاح هسته‌ای سوق خواهد داد. نشریه وطن امروز در شماره امروزش چند عکس از موشک‌های سپاه پاسداران منتشر و تهدید کرده که
در صورت حمله نظامی جمهوری اسلامی هم پایگاه‌های نظامی آمریکا در منطقه رو هدف قرار خواهد داد، به اسرائیل حمله نظامی خواهد کرد و منافع اقتصادی آمریکا و غرب در منطقه رو مثل کشتی‌های تجاری آمریکایی در خلیج فارس و دریای عمان و اقیانوس هند رو هدف خودش قرار خواهد داد. این نشریه وابسته به سپاه در پایان هم نتیجه گرفته که مهم نیست که آمریکا و اسرائیل حمله نظامی بکنن یا نه، به هر صورت جمهوری اسلامی در عالی ترین سطح خودش تصمیم گرفته مذاکره انجام نشه. برای بررسی بیشتر این گزارش امین سوفیامر، پژوهشگر فلسفه سیاسی و روابط بین الملل، روی خط اسکایپ همراه ما هستند. جناب سوفیامر، با درود و سپاس از حضور شما در برنامه. قبلا هم سابقه داشته که مقامات جمهوری اسلامی به خبرگزاری‌های جهانی درباره مذاکرات مطالب خوشبینانه بگن و یا اینکه برای تاکتیک زمان خریدن بین اصلاح طلبان و اصولگرایان دعواهایی بندازن و از این فرصت بتونن استفاده کنن. به نظر شما در شرایط فعلی خامنه‌ای باز هم چنین شیوهی رو در پیش خواهد گرفت؟ درود بر شما و هم میهنان گرامی. برداشت من همینه. من فکر می‌کنم این مقامات جمهوری اسلامی بسیار هدفمند این پیام ها رو فرستادن. در حقیقت یک پیام هایی دادن که به یک صورتی خبر سوخته هست، چرا که همه ما میدونیم که وضعیت جمهوری اسلامی چگونه است و چگونه دچار فساد و ضعف مدیریتیه و همچنین میزان خشم و نفرت عمومی از رژیم چقدر بالاست. اینها مسائلیه که حتی خود مقامات جمهوری اسلامی هم پنهان نمی‌کنن. من فکر می‌کنم منظور این بوده که با انتشار این اخبار سوخته به یک نوعی غربیان به ویژه دولت ترامپ رو قانع بکنن که جمهوری اسلامی چندان بیمیل به مذاکره نیست و این سخنانی که خامنه‌ای داره صرفاً بازخورد داخلی داره، ولی خب جمهوری اسلامی میخواد نشون بده این پیام که اینقدر عملگرایانه هست که میخواد مذاکرات رو پیش ببره. منتها انتظارات و اهدافی که جمهوری اسلامی از مذاکره داره با انتظاراتی که تیم آقای ترامپ از مذاکره دارن، اینها اصلا سازگار نیست، با هم دیگه سر سازش ندارن، چرا که خامنه‌ای خودش رو در یک وضعیت باخت میبینه و ترامپ فکر میکنه که جمهوری اسلامی الان ضعیفه و میتونه حد اکثر امتیازات از جمهوری اسلامی بگیره، برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی رو یا تعطیل کنه کامل یا اینکه به هر صورت به یک نوع اونو خنثی سازی بکنه و اینکه مسئله تروریسم رو برای جمهوری اسلامی توجیه بکنه که دست به تروریسم نزنه، مسئله گروه‌های نیابتی منطقه هست که اونها رو دیگه تجهیز و تسلیح نکنه و دست آخر مسئله موشکی. اینها چیزهایی نیست که جمهوری اسلامی بتونه اونها رو به آمریکا ببخشه. منتها من فکر می‌کنم این خبرها و این به اصطلاح رویکردهای متناقض جمهوری اسلامی نشانه سردرگمی رهبران جمهوری اسلامی هست. یعنی ترامپ با این فشارهای حد اکثری و یا دوراهی یا مذاکره و توافق و یا حمله نظامی جمهوری اسلامی رو بر سر یک دوراهی سرنوشت سازی قرار داده که هر کدوم از این راه‌ها رو جمهوری اسلامی بخواد در پی بگیره در حقیقت نوعی تضعیف نظامه. من 6 سال پیش گفتم که هدف ترامپ اینه که بازوهای جمهوری اسلامی رو قطع کنه، در ازای اون 2 تا دست پلاستیکی و بازوی پلاستیکی به جمهوری اسلامی بده و این چیزی نیست که خامنه‌ای نسبت بهش ناآگاه باشه. میدونه و توافق با دولت ترامپ یعنی قطع شدن بازو داشت و در عوض اون دریافت 2 بازوی پلاستیکیه. جناب سوفیامر، به نظر شما اقتصاد بسیار بد ایران، وضعیت وخیم اقتصاد ایران ممکنه مقامات رو تحت فشار بذاره برای مذاکره؟ فکر کنید امکان وجود داره؟ ببینیم ممکنه، اگر که به هر حال نشانه‌های بروز یک خیزش عمومی باشه و اونها درک بکنن و جمهوری اسلامی به نوعی هر از گاهی به صورت مخفیانه نظرسنجی میکنه، اگر که احساس خطر رو تهدید بکنن و خودشون رو لب پرتگاه سقوط بدونن، امکان داره مذاکره کنن. اما آیا دریافت خامنه‌ای از وضعیت جمهوری اسلامی اینه که جمهوری اسلامی لب پرتگاه قرار گرفته؟ تو همین سخنرانیاش هم باز تاکید کرد که نه، بعضیا میگن که کار جمهوری اسلامی تمامه، ولی این گونه نیست. این دریافت خامنه‌ایه که مهمه. اگر اون فکر بکنه که داره سقوط میکنه، حتما مذاکره میکنه
و به اصطلاح از این ستون به اون ستون فرج خواهد بود شاید براش و بعد بتونه به اصطلاح نیروهای پراکنده‌شو دور خودش بازسازی بکنه و بتونه به قدرت خودش ادامه بده. ولی خب برای خود خامنه‌ای هم مشخص نیست اگر توافق کنه یا توافق نکنه چه نتایج قطعی، چه نتایج منفی قطعی در دست خواهد داشت. جمهوری اسلامی الان میخواد گزینه‌ای رو در پیش بگیره که میزان باختش کمتر باشه. میدونه هیچ بردی نداره. تنها گزینه‌ای که براش داره اینه که یک طوری ببازه که این بازندگی آبرومندانه باشه و بقای رژیم هم به خطر نندازه. آقای امین صوفیامر، پژوهشگر سیاسی و روابط بین‌الملل، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه امشب. الان فرصت رسیده که بریم به سمت دیگر استودیو و همراه بشیم با دوستان. کاوه جان، همطور که گفتم یه چند روزه که حملات به من و تو شدت گرفته در فضای مجازی و خب بیشتر این حملات هم میتونم بگم برایندش به دلیل اون نقطه‌ایه که من و تو ایستاده، یعنی بیشتر بذاریم بگم یه سلسله ارزش‌هایی که من و تو اونها رو نمایندگی میکنه، نوع تفکرش، نوع اندیشش، نحوه پوشش اخبارش و خب اینا شده دستمایه یه سری از افرادی که ضد ارزش‌های من و تو هستن که بهش حمله کنن. و خب این خیلی هم همیشه ما این بحث رو کردیم، چندین بار راجع به بی‌طرفی رسانه صحبت کردیم. به شخصه اصلاً بهش باور ندارم و اگه بخوام خیلی رو راست بگم بی‌طرفی اعلام کردن یه رسانه رو به یه نوعی شیادی در کار روزنامه نگاری میدونم در جهان امروز. و یه نوشته‌ای هم خونده بودم از آقای مهدی تدیونی راجع به بی‌طرفی رسانه، به نظرم خیلی جالب اومد. من میخونم براتون، دوست دارم که نظر شما، نظر شایان رو راجع به این بدونم. اولا ایشون گفته بودن که اشاره کردن به اینکه یه رسانه به تنهایی هیچ وقت نمیتونه به آزادی بیان لطمه بزنه، چون یه سری میگن که اصلا مثلا من و تو به آزادی بیان لطمه زده به خاطر خط فکریش، بلکه این دولتان که توانایی محدود کردن آزادی بیان دارن، چون توانایی مجازات کردن دارن. حالا اگه رسانه خودشون داشته باشن در انحصارشون که دیگه بدتر هم میشه، ریش و قیچی هر دو دست خودشونه. اما خب از اون طرف هم این آقای تدیونی نوشتن که اون رسانه هایی که مدعیان سوگیری ندارن و بی‌طرفن دقیقاً هم سوگیری دارن، هم اهداف خودشون رو دارن و هم برنامه دارن، منتها شرایطشون جوریه که میتونن چنین ادعای پوچی رو مطرح کنن. و خودشون هم گفتن که خب هر وقت من میشنوم یکی میگه ما رسانه‌مون بی‌طرفه و اینا، میگم این اصلا واقعا حرف درستی نیست، چون اگر تو بگی رسانت بی‌طرفه این یعنی تفکر نداری یا درست و غلط رو تشخیص نمیدی، یا نسبت به درست و غلط بودن موضعی نداری یا نفعت در انکار درست و غلطه. من موافق هستم. من فکر میکنم کلا ما انسان ها نمیتونیم اصلا بی‌طرف باشیم، یعنی بی‌طرف بودن زاده ذهن ما نیستش. یعنی وقتی من بگیم که من بی‌طرف نیستم، یعنی باید بگم که ذهن من تمام مسائل رو از تمام زاویه ها میتونه ببینه که این اصلا محال هستش. یعنی تمام ما در کارهایی که میکنیم مثل دروغ گفتنه که مثلا بگیم من هیچ وقت دروغ نمیگم، خود این بزرگترین دروغه. همون جور هم اگر بگیم که مثلا من آدم بی‌طرفی هستم، این خودش نشون میده که راجب خودمون زیاد تفکر نکردیم، چرا که انسان بی‌طرف نمیتونه وجود داشته باشه. هر کدوم از ما دنیا رو از یک زاویه‌ای میبینیم و شاید اینجاست که لازم داریم که زاویه‌های مختلف و افراد مختلف رو دور میز بذاریم تا هممون شانس تشخیص دادن شکل واقعی اون کوه رو از نقاط مختلف ببینیم، چون هیچ کدوم از ما نمیتونیم همه چی رو از همه زاویه ها ببینیم. این نظر من البته. بله، من فکر میکنم این که مثلا رسانه بی‌طرف باشه و اینا یه ذره یه جمله شاید سانتیمانتاله، نمیشه خیلی، یعنی اصلا نمیشه بی‌طرف بود. من فکر میکنم رسانه ها توی نحوه اطلاع رسانیشون، نوع خبری که میدن، حتی اطلاعات اون خبر رو، ترتیب ارائه اطلاعات یه خبر، مثلا وقتی یک جایی اتفاقی افتاده اونو چجوری میگن، وقتی برای یه شهروندی اتفاقی افتاده اونو چجوری، اطلاعات خبر رو چجوری درجه بندی میکنن و
اونو ارائه میدن، طرف رسانه اونجا کاملا مشخص میشه. همین، یعنی هم تو هم شما کاوه جان به این اشاره کردین که خود افراد، یعنی اصلا ما به عنوان یک انسان اینطور نیستیم که به ذاته بتونیم بی‌طرف باشیم نسبت به جهان اطرافمون. حالا یه بخشیش از این تو رسانه ناشی از رویکردیه که خود روزنامه‌نگارا دارن دیگه. یعنی روزنامه‌نگاری که توی رسانه کار میکنه، همون افکارش در تنظیم خبرش قطعا تاثیر میذاره. همونم میاد توی شبکه‌های مجازی. شما دیدین روزنامه‌نگارای رسانه‌های دیگه نظراتشون رو نوشتن خیلی مواقع. یه بخشیش همینه که میگن توی آمریکا تو سیاست، در سیاست و رسانه نباید بری دنبال پیشینه افراد، باید رد پولو بگیری. یه بخشش هم اینه که فاندا و بودجه اینها از طرف کدوم دولتی تامین میشه. حالا میتونه یه دولتی باشه مثلا که خودش به دموکراسی اعتقاد نداره، تازه بخشنامه میده به اینا که باید مثلا این کارو کنی، این گروه ها رو پروموت کنی، این اشخاص پروموت کنی. یه وقتی هم ممکنه که مثل رسانه BBC که اینقدر این روزا بی‌طرف بودنش، BBC انگلیسی، عدم بی‌طرفیش مشخص شده و مرتب زیر سوال رفته، ممکنه اون نباشه. نیاد بخشنامه از مثلا طرف دولت بیاد که شما این گونه اینها رو پوشش بدین. ولی خب شما سردبیر دارین، سردبیرتون یه خط فکری مشخصی داره. سردبیر هم خب یه انسان، شما نمیتونین بگین سردبیر. شاید میتونیم بگیم که سوگیری به دو نوع میتونه باشه، آگاهانه و یا ناخودآگاهانه. فکر میکنم آگاهانه رو میتونیم بگیم که خب حالا ما تصمیم میگیریم الان یک خبری اومده، با آگاهی این خبر رو چگونه بپیچونیمش. خب این میشه سوگیری آگاهانه. ولی ما نمیتونیم سوگیری ناخودآگاه رو از بین ببریم، یعنی که اصلا ذهن ما اون چیزی رو میبینه که باور داره. یعنی اول باید باورش کنیم، بعد ذهنمون دنبالش میره میگرده. به خاطر همین تو فهم دنیا، تو درک دنیا، ما هممون یک دیدگاهی داریم و اون دیدگاه حتی بهمون میگه کجا رو نگاه کن و شاید یک چیزا رو از چشم ما میپوشاند. به خاطر اینکه ما همه چی رو نمیتونیم ببینیم، یعنی ذهن ما گنجایش نداره که بخوایم همه رو ببینیم. دقیقاً. بله. یعنی اگه من سوگیری نکنم، در واقع سوگیریمو جایی بردم که جای غلط وایسادم. بله. یا مثلا این بحث این که خیلی وقتا میگم حمله به من و تو به خاطر نوع نگاهشه دیگه، یه خط مشخصی داره. من همیشه میگم که شما اگه یه سری ارزش داری، یه سری خط قرمزام داری و اگه ارزش نداشته باشی هیچکی دشمنت نمیشه. ولی وقتی ارزش داری اتفاقا دشمنای جدی پیدا میکنی. این شاید اینجا باید از واژه حمله استفاده کردی. خب به نظر من ما زمانی حمله میکنیم که به کسی یا یک سازمانی صدمه بزنیم که یا بترسیم یا عصبانی باشیم یا نفرت داشته باشیم. یعنی معمولا این سه تا احساس پیش پای حمله هستش. و شاید در جامعه‌ای که ما ببینیم بیشتر افراد به هم حمله میکنن، میتونیم این برداشت کنیم که ظرفیت تحمل دیدگاه متفاوت در اون جامعه نیست. یعنی که یک ذره دیدگاه متفاوت باشه، در اونها خشم، نفرت و عصبانیت درست میشه و به جای اینکه ما از واژه اول که میتونیم بگیم گفتگو، صحبت، درک بهتر موضوع از دیدگاه‌های مختلف، سریع وارد حمله میشه. آخه داستان ما کاوه جان یه ذره متفاوته از دیدگاه، یعنی فرق میکنه. داستان اون به نظر من حساسیت‌هایی که وجود داره صرفاً به دلیل یه دیدگاه متفاوت نیست، به دلیل دیدگاهیه که آسیب زننده بوده، به ضرر ایران بوده، به ضرر ایرانی‌ها بوده، سرنوشتشون رو تغییر داده. ببین یه وقتی شما یه دیدگاهی دارین، آسیب ازش نمیبینین، فقط متفاوت دیدگاه شما. درسته؟ من امروز دارم میگم مثلا در بریتانیا دولت کارگر، دولت محافظه کاره ولی این دوتا هر دوشون باور دارن به بریتانیا، به بهتر شدن بریتانیا، به پیشرفت کشورشون، به توسعه کشورشون. درسته؟ راهشون فرق میکنه، دیدگاهشون. یعنی اون میگه من سیاست‌های اقتصادیم اینه، توی سیاست این قابل قبوله، ولی ما امروز در ایران با یه چیز کاملا متفاوتی. شاید تفاوت در ایران بر این هستش که بسیاری از ما باور به سعادت در این دنیا اول داریم تا ببینیم دنیای دیگر چه می شود. ولی بعضی افراد هستن که این دنیا رو اصلا قبول ندارن و تمام سعیشون این هستش که در دنیای آخرت به جایی برسن. خب برای اونها اگه نگاه بکنی وقتی تصمیم میگیرن،
اولویت هیچ وقت به زندگی نیستش. یعنی میگیم آقا مثلا گشنته، اب نداره، داری امتحان میشی، مثلا اگر جونت از دست بره اب نداره، میری اون دنیا بهشت بهتر میگیم. و شاید اینجا باز ما دیدگاه ها رو میبینیم که ما یک سری دیدگاه داریم که باور بر این داریم که اول باید سعادت در این دنیا باشه، بعد حالا انتخاب داره، بعضیا شاید به دنیای دیگر هم باور داشته باشن، بعضیا هم نداشته باشن، اون یک دیدگاه هست. ولی اگر ما این دنیا رو قربانی اون دنیا بکنیم، شاید اینجاست که میگیم که چرا بعضی از افراد کارهایی میکنن که مثلا از لحاظ اجتماعی، اقتصادی کمکی به مردم ایران نمیکنه، خاطر که شاید اونها این دنیا رو پیش فروش کردن به دنیای دیگر بدون اینکه از مردم بخواهن که آیا شما هم با این دیدگاه موافق هستید یا نه. آخه جالبیش هم اینه که همینایی که حمله میکنن، شایان هم میدونه دیگه، فضا رو رصد میکنه، فضای مجازی رو مرتب. اینا سازمان‌ها و گروه‌هایی هستن که این سپر مبارزه برای دموکراسی، آزادی، حقوق بشر رو مرتب دستشون گرفتن. یعنی یه سپر یه جلوشون همینطور به پیش میرن که اتفاقا آزادی، دموکراسی، حقوق بشر رو هدف قرار بدن. مسئله من، یعنی من فکر کنم بیشتر تازه این خشمم میاد، این سوء استفاده‌ای که وجود داره، اینکه مرتب تحت عنوان دموکراسی و آزادی و اینجور چیزا دنبال اینن که سرکوب کنن، خفه کنن، سانسور کنن، تو نباشی، من و تو اصلا نباشه، من و تو چرا اصلا حرف میزنه، برای اینکه ما ارزشاشو باور نداریم. بله، من و تو هم این چند وقته خب مشخصا من باز میگم بخواد، من فکر میکنم یکی از دلایلش نوع پوششیه که مثلا به اتفاقی مثل ایزه داشتیم من و تو، میدونیم، و اینکه خیلی شفاف موضع من و تو مشخص بود، ولی ما دیدیم که همزمان رسانه‌های دیگه چجوری دارن این خبر رو پوشش میدن. نه نمیخوان پوشش بدن. چرا فکر میکنین کاوه جان؟ ایدئولوژی که کاملا برای اینکه بچه‌هایی که در ایزه بودن پرچم شیر و خورشید و دور خودشون میگیرن، دستشون میگیرن، میگن که راجب چیان. یه مسئله هم که وجود داره، به نظر من این موضوعی که امروز خیلی راحته که شما بگین بله ما همه نمیخوایم جمهوری اسلامی باشه، در این که شک، این خیلی آسونه گفتنش، همه ولی در میگن. عمل شاید یه اتفاق دیگه داره میفته، اما نه، یه کارهای دیگه میکنن که به بودن جمهوری اسلامی بیشتر کمک میکنن. اونم هست، ولی بحث امروز اینه که ما باید مشخص کنیم کجا وایسادیم. یعنی دیگه بحث این نیست که ما چی نمیخوایم، اتفاقا بحث اینه که ما چی میخوایم. من یعنی این شرایطی که الان هستش، میگم که بیایم فکر کنیم ببینیم شرایط ایدئال در ذهنمون چی هستش، چون میتونیم راجع به مشکلات که هست صحبت کنیم. نظر من دوست دارم در دنیایی باشم که این دیدگاه همه وجود داشته باشه، یعنی چه اون میدیایی باشه که میخواد این خبر رو پوشش بده، چه اون کسی که میخواد پوشش نده، و هر چقدر اینها بیشتر باشه، این به نظر من به فهم و درک ما بیشتر کمک میکنه. و من دوست دارم که حتی اگر با همدیگه اختلافی داریم، ما شاهد مناظره های بهتری باشیم، بیشتری باشیم، که بتونیم این افراد با هم گفتگو کنن و بعد ما بتونیم اون چیزی که مناسبمون هست از صحبت های افراد بگیم. یعنی حملات تبلیغی یا سرکوب کردن به مناظره و صحبت و گفتگو تبدیل. اتفاقا خب من با شما موافقم. این زمانیه که این افراد صادق باشن راجع به اهداف خودشون. ببین این مسئله ما پیشینه‌شون هم فکر کنم اهمیت داره دیگه، نه؟ یعنی این افرادی که میگیم خیلی مهمه که از چه جایگاهی میان، از چه گروهی میان و چه هدفی دارن. ببین من اینو کاملا قبول دارم و میدونم که به حال یک پیش‌فرض‌هایی لازم هست برای گفتگو، مثلا بدونن، بخوان، ولی من فکر میکنم ما باید هر کدوممون اول از مسئولیت خودمون شروع کنیم. یعنی که حتی اگر طرف مقابل دوست نداره، من همیشه دعوت رو بکنم اگر بتونم. البته این حرفی که میزنم نه که من این کار رو میکنم، چون منم بی‌طرف نیستم و ناخودآگاه سوگیری میکنم، ولی امیدوارم که در جایی باشه که حتی اگر طرف مقابلم صداقت نداره یا نمیخواد این کار رو کنه، ولی همیشه اون دعوت باشه که با هم گفتگو کنیم به جای اینکه به هم دیگه حمله کنیم. چرا که به نظر من این گفتگوهای نظرهای مختلف هستش که باعث میشه ما نوآوری بیاریم، یاد بگیریم و پیشرفت کنیم. و امیدوارم به جای حمله ما از دیالوگ و گفتگو بیشتر استفاده کنیم. منم امیدوارم به جای اینکه مفاهیمی مثل آزادی و دموکراسی و حقوق بشر رو سپر کنیم و پشتش پنهان بشیم از اون حقیقتی که هستیم،
به قول شما شفاف باشیم، صادق باشیم، اول بگیم کی هستیم، چی هستیم، چی میخوایم. بله در اون زمان اتفاقا بسیارم خوبه که دیدگاه‌های متفاوت، ایده‌های متفاوت وجود داشته باشن، اما باید صداقت داشته باشن راجع به اهدافشون و راجع به نظرشون. من کاملا موافقم. به نظر من نیت اول این باشه که با هم گفتگو کنیم. اگر نیت نباشه که ما میخوایم گفتگو کنیم با هم و میخوایم حمله کنیم، حتی اگه گفتگو هم بکنیم، اون یک بازی خیلی بچگونه‌ای بیشتر نخواهد بودش. و اگر کسانی که حمله میکنن بیان با نیت گفتگو این حرکت رو شروع کنن، چه بسا که بتونیم چیزهای متفاوت ازش یاد بگیریم. قطعا همینطوره. مرسی از شما. بریم همراه بشیم با علی همدانی و علی حمید در اون سوی استودیو. بسیار خوش اومدین. بحث بسیار داغی بود، بسیار شنیدنی بود. از شما هم میخوایم که با ما تماس بگیرید و بگین آیا مهمه که معلوم باشه، روشن، مشخص، درست که یک رسانه کدوم طرف وایستاده؟ یا شما همینطوری که دارین رسانه‌های مختلف رو میخونین، مطمئن هستم که رسانه‌هایی هم هستن که نمیدونید نظرشون، نظر قلبیشون چی هستش. یا شاید بعضی از رسانه‌ها هستن که میگن بی‌طرفیم. آیا این بی‌طرفی رو قبول دارید؟ به نظر شما میشه در دنیای امروز بی‌طرف بود؟ ممکنه در کاغذ باشه ولی اون کسایی که براش کار میکنن چطور؟ علی آقا، به نظر شما در دنیای رسانه ایرانو بیا فراموش کنیم، ها؟ در دنیای رسانه‌ای که امروز میبینید، در دنیای آزاد، بی‌طرفی معنی داره؟ بی‌طرفی معنی نداره. من آخه می‌خواستم قبل از اینکه وارد این داستان بی‌طرفی و اینها بشیم یه کامنتی هم راجع به صحبت‌های اون ور بدم اگه اشکال نداره. یه صحبتی می‌خواستم بکنم که دوستان تلاش کردن خیلی آکادمیک و حالا با تعارف و اینها صحبت کنن، ولی اصل مطلب اینه که حملات به من و تو فقط و فقط به یک دلیل و اونم اینه که به خاطر جایی که من و تو واسطاده. کجاست؟ الان میگم بهت. جایی که من و تو نگاهش به ایران چیه. خب من و تو ایران قبل از هر چیز همه ایرانی ها رو فقط ایرانی میبینه. خب اگر ما هم مثل بقیه صبح تا شب تو به من میگفتی خب امروز همکار عرب من اینجا با منه، خب همکار کرد من اومده پیش من، همکار ترک من اومده پیش من، و دم دقیقه من خاطرات نمیدونم داستانهای عربی برای تو تعریف میکردم توی رسانه، میذاشتن من و تو رو سرشون، همینایی که حمله میکنن. خب من و تو ولی همه اینا رو گذاشته کنار. شما میتونی هویت‌های محلی و اینها همه با احترام، ولی در اصل ما همش ایرانیم. هویت مملکت اصلا همینطوریه دیگه، درسته؟ دقیقاً همینه دیگه. ما برای یه ایران داریم در واقع همه خودمون رو در چارچوب اون ایرانه میبینیم. اونا اینجوری نمیبینن. اونا تقسیم بندی میکنن ایرانی ها رو به کوچکترین در واقع ساختارهای قبیله‌ای و عشیره‌ای و قومی و همه اینها. خب منو تو این کارو نمیکنه، از اولش هم نکرده و خب این اذیتشون میکنه و این جا افتاده. منو تو ملیگرایی ایرانی رو توضیح داده و دنبال ملیگرایی از جنس ملیگرایی که رضا شاه بزرگ توی ایران در واقع راه انداخت، محمد رضا شاه اون رو به اوج رسوند. اون ملیگراییه که همزیستی ایرانی ها رو واقعا شکوفا کرد. یعنی همه ایرانی ها تونستند فارغ از قوم و قبیله و عشیرهشون به طور مساوی. ما تبعیض، الان این تبعیض مذهبی هم که الان این به نکبت جمهوری اسلامی در ایران در واقع به وجود آورده که نداشتیم که. ما بزرگترین مقامات کشور نمیتونی تشخیص بدی در دوره پهلوی کی آذری بوده کی کرد بوده. میتونی بعداً بری از روی جایی که به دنیا آمده تشخیص بدی. وزیر دربار خب اردلان کرد بود. نمیدونم خیلی از مقامات بالا، فرماندهان ارتش همه آذری بودن. خب یعنی با درصد بسیار بالایی. کسی هم از ولی کسی نمیپرسید. ولی این چیزا رو جمهوری اسلامی در واقع اومد بهش دامن زد. نسل 57 به خصوص چپی‌های جهان وطن، اونهایی که تفکراتشون اصلا با ملیگرایی، با اون چیزی که به اسم ایران، اصلا ملیگرایی رو خمینی که میگفت ما آدم ملی نمیخوایم، ما مسلم میخوایم. خب چپ هم همینو میگفتن، ملیگرایی براشون فاشیزمه، در حالی که ملیگرایی ایرانی کاملا با در واقع نشنالیسم خارجی ها فرق داره.
ما در واقع ملیگرایی ما یه جور میهن دوستی و هویتمون رو داریم طلب میکنیم از حکومتی که هویت رو از ما گرفت. درسته؟ منظورم این هستش که یک زمانی ایران و ایرانی افتخار میکرد هر جای دنیا که میرفت که ایرانیه و الان همین امروز تو خبرها داشتیم که ممکنه هموطنان ما با پاسپورت ایرانی نتونن آمریکا برن. اجازه میدی بریم تلفن‌ها رو بگیریم؟ آره، من ولی حرفم تموم نشد. من منظورم اینه یکی این بحث حالا جایی که من و تو گفتی کجاست، جای من و تو اینه. ما مثل بقیه نگاه نمی‌کنیم. ما برای یه ایرانی که همه تک تک ایرانی‌ها در واقع حقوق برابر داشته باشن، مثل هم باشن به یک اندازه و برای در واقع شکوفایی ایران ما دنبال این ادا اصولای حق بازی‌های نمیدونم فدرالیسم و خودمختاری و اینا نمیریم جلوش هم وای میسیم. خب این نگاه ما، چون میدونیم نمونه هایی که توی خاورمیانه به اون سمت رفتن به چه فاجعه هایی رسیدن، ما جلوی اون وای میسیم. برای همین با ما بدن، برای همین حمله میکنن به من و تو. ما ایران رو در واقع میخوایم دوباره مسیر ترقی و اون شکوفایی که داشت حرکت کرده بود دهه 50 اوجش بود که اینا اومدن در واقع اون صد رو جلوش به وجود آوردن. ما داریم اون تصویر رو و اون خاص رو به مردم میدیم و با مردم مطالبهش میکنیم. اونها این رو نمیخوان، اونها اون رو عقبگرد میدونن، در حالی که تحجر و عقبگرد خود اونهان، خود همین چپ ها و کمونیست ها و اسلامیونی که حالا از دل جمهوری اسلامی اومدن بیرون و در واقع طلبکارم هستند. همه آدم هایی که الان میبینی در واقع به من و تو حمله میکنن خودشون مروجان خاتمی و اصلاح طلبها بودن، الان علیه من و تو در واقع دارن تبلیغات میکنن. خیلی حرف زدم ولی بعداً حالا صبا جان از تهران با ما هستی، چی فکر میکنی؟ آیا میخوای بدونی یک رسانه کدوم طرف وای میسته؟ بله 100%. بیشتر توضیح میدی برامون؟ اول سلام، بعد دوم این که ببینید از نظر من تمام رسانه ها جهت دارن. اصلا نمیشه راجع به این هیچ بحثی کردش، برای اینکه اصلا یه توضیح واضحاته. حالا جهتشون به کدوم سو هست یا چه چیزی رو میخوان ترویج کنن یا نمیخوان بکنن، اون یه بحث کاملا جداست که اون بستگی به مخاطب داره و درک مخاطب و چیزی که مخاطب اصلا میخواد از یه رسانه بهش برسه. و دوم یه نقدی بود به شما که من خیلی وقت البته شبکه شما نتونستم دنبال کنم، ولی یه زمانی خیلی خیلی خوب داشتین پیش میرفتین، انقدر قدرت زیاد شده بود و انقدر درست و سالم داشتین جلو میرفتین که مردم از خاطرات قدیمی که نمیدونم حالا اون زمان اینجوری شد از اینا اومده بودن بیرون. درکشون از اینکه اون زمان چی داشتن دقیقاً درست شده بود، نه اینکه آه و ناله باشه فقط، و اینکه واقعاً شبکتون ملی شده بود و واقعاً داشت سواد و فرهنگ و ترویج میکرد، مردم رو به آگاهی و امید درست داشتن میرفتن و متاسفانه این کانکشن قطع شد. چطوری قطع شده؟ منظورتون چیه؟ مثال عینی اگر بزنید. نه وقتی که شبکه شما بسته شد این کانکشن یه مقدار زیادی قطع شد. ببین مردم ما احتیاج دارن به یه سری شفاف سازی ها. من این مثال رو براتون بزنم و ازتون میخوام که در رابطه با این به عنوان یک شهروند، به عنوان یک هموطن روی این مسئله کار کنیم. ببین الان چشم امید، نمیدونم چه جوری بگم، تمام قلب و روح مردم با شاهزاده است. من اصلا یه آدم بی‌طرف منو فرض کنید. بی‌طرفی که معنی نداره البته، خودتون الان گفتین، ولی خب فرض کنید من الان دارم به عنوان یه شخص سوم صحبت میکنم، نمیخوام اصلا بگم من مال کدوم سمت هستم یا مال کدوم سمت نیستم، ولی مثلا امروز یکی از دوستان من به من گفتش که من حتما میخوام با شاهزاده اینجوری برای اینکه شاهزاده ائتلاف کرده. گفتم خب معنی ائتلاف چیه؟ گفت من نمیدونم. گفتم خب برو سرچ کن. گفت وقت ندارم. گفتم مگه تو اینستاگرام نیستی؟ گفت چرا؟ گفتم که مگه شما هر شب، ببخشید که من باز اسم میارم، شما گزارش بیمزه آقای پورمحسن رو گوش نمیدید؟ چرا اسم میارین خانم؟ از کدوم سمت میاد؟ برای این اسم میارم، برای اینکه حالا ادامه بدین حرفتون رو ادامه بدین.
ببین متاسفانه همینو میگم. اگر یه شبکه مثل شما که الان دارین این حرفا رو میزنین نیاد به مردم بگه آقا ائتلاف یعنی چی؟ بله شاهزاده داره ائتلاف میکنه، ولی مردم عزیز من، هم میهن من، ائتلاف معنیش اینه، فلان چیز معنیش اینه. مثلا اگر الان آقای حمید میگن که نمیدونم دموکراسی، بوروکراسی، نمیدونم فلان بیسار، اینا رو یه خورده برای مردم ما باز کنید. مردم ما مدت‌ها تحت فشار سانسور صدا و سیما و ترویج ناآگاهی خیلی زیادی بودن. من دارم میگم طرف به من میگه من میخوام شاهزاده بیاد ولی نمیدونم معنی ائتلاف چیه. صبا جان ولی فکر نمی‌کنی این تلاشیه که به هر حال داره میشه؟ یعنی واقعا در این من اگه حرفمو تموم بکنم صبا جان، برای اینکه نظرتون بسیار برای ما مهمه، بسیار مهمه. ارج میذاریم، وقت گذاشتید، تماس گرفتید. ببینید حرف اینه که شما میگید که این مفاهیم باز بشه. تمام تلاش به ویژه در این ماه‌های گذشته همین بوده. اینقدر که بعضی‌ها میان میگن چرا برنامه‌های تفریحی کمتر شده، برنامه‌ها جدی شده. و شما یک عبارتی رو استفاده کردید، آه و ناله. من نمیفهمم. شما اگه قرار بود یک پرونده تازه، یک برگ تازه به من و تو اضافه کنید چی بود؟ هموطنان دیگه هم روی خط هستن، اگه جواب من رو بدید که بتونم سراغ اونا برم ممنون میشم، برای اینکه شفاف باشه. حتما. یکی این که منظورم از آه و ناله این بودش که ببینید یه زمانی وقتی که اون اتفاقات اون حالا انقلاب مهسا خیزش، هر چیزی که اسمشو میذاریم بودش، مردم رفتن به یه سمت همش اینجوری ناامید بودن که ما اینو داشتیم از دست دادیم، ولی به یه امیدی شماها رسوندینشون که از اون حالت حالا میگم آه و ناله شاید خوشایند نباشه در اومدن و به این نتیجه جمعی داشتن میرسیدن که خب ما دوباره میتونیم به اون زمان برگردیم، ما دوباره میتونیم بسازیم، ما گزینه‌هایی داریم برای ساختن. فکر نمی‌کردن دیگه یه عزیزی رو از دست دادن برای همیشه. و اینکه من اگر اسم آقای پور محسن آوردم برای این بود که خواستم بگم که ببینید عذرخواهی میکنم بازم، ولی مردم به این بحث ربط داره، به این بحث ربط داره. من یه جوابی هم بدم بهشون. صبا جان اجازه بدید. ممنونم، مفهوم حرفتون رو فهمید. نمیخوام سانسورتون بکنم، نمیخوام جلوی حرفتون رو بگیرم، ولی اسم آوردن از رسانه دیگه در شأن ما و شما نیست. سپاسگزارم. علی جان جواب داری؟ آره، فقط یه نکته، چون گفتند درباره یه موضوع رو در اسم ائتلاف آوردن و نفهمیدم اون یعنی چی. نشست کنونی رو شاید نشست اخیر رو میگفتن. نه خیر، احتمالاً جورج تاون رو میگفت. ائتلاف اخیرا رو میگفتن. نه اون داشتن میگفتن دیگه، اون دوره‌ای که در واقع این اتفاق افتاد. و اینکه خب این سند افتخار من و توئه که اون ائتلاف زورکی که بعضی رسانه‌های کشورهای خارجی تبلیغش می‌کردند و همه ائتلاف اتحاد می‌کردن، من و تو وارد اون بازی نبود. من و تو خیلی موضع شفاف بود. باور کن نفهمیدم. فکر کردم منظورشون همین ماه گذشته است که شاهزاده رضا در مونیخ در واقع جلسه‌ای داشتن با احزاب مختلف ملی‌گرا و با هم صحبت کردن. فکر می‌کنم اون اسمش ائتلاف نیست، اون که نیروهای ملی بودن یه نشستی داشتن با شاهزاده. محسن جان از تهران سلام، شب بخیر. چی فکر میکنی در مورد اینکه رسانه باید کجا وایسته؟ قطع شدن محسن جان. علی یه سوال دیگه داشتم در مورد بی‌طرفی رسانه، چی فکر میکنی؟ الان من میتونم حرف بزنم. ببین ماجرا اینه که قبلا هم راجع به این حرف زدیم. بی‌طرفی رسانه معنی نداره. شما نمیتونی بین حداقل ما بین ملت خودت و دشمنان ملتت بی‌طرف باشی. ما در واقع این بی‌طرفی که دوستان حالا به عنوان شعار رسانه آمیدن، هیچ رسانه بی‌طرفی در هیچ جای دنیا وجود نداره. میخوای تلفن بگیریم؟ مخالفت هستم البته. نه مخالفت نیستم، میخوام با هم بحث بکنیم. ولی از مجید رضا از آلمان سلام، شب بخیر. چی فکر میکنید در مورد موضوع برنامه؟ سلام، صدا منو دارین؟ بله صداتون رو میشنویم. خیلی ممنون. نگاه کنید، من میخوام خیلی سریع راجع به این موضوع صحبت کنم که ما الان خیلی 70-80% از مردم به این نتیجه رسیدیم باید گذر کنیم از این نظام. حالا بیاید هر کسی یک طرحی درباره گذار داره، این طرحو در میون بذاره. شاید از دل این طرح‌ها یک طرحی در اومد که ما موضوع برنامه رو گوش می‌کردین؟
آره من خب این از این فرصت میخوام استفاده کنم که این طرحم رو مطرح کنم. آقای مجید رضا، یه برنامه من فقط بگم یه برنامه من و تو یه فرمی هم گذاشته، دوستانی که ایده‌ای دارن برای اون دوره گذار میتونن اون فرم پر کنن تو این برنامه شرکت کنید که شرکت بکنید در اون برنامه اختصاصی. شما در مورد بی‌طرفی رسانه و اینکه آیا می‌خواید رسانه‌ای که تماشا می‌کنید به هر زبانی در هر جای دنیا می‌خواید بدونید سمت و سوش چیه یا به بی‌طرفی باور دارید؟ قطعا بی‌طرفی یک پروپاگانداست و هیچ وقت وجود نداره، ولی رسانه‌ای برای ما خوبه و محترمه و ما عضوش میشیم که طرف ملت ایرانه، طرف ایرانه، طرفش یه طرف معلومی هست، نه طرفی که طرف‌های معلوم دیگه‌ای که معلومه که بودجهش از کجا میاد، از چه کشوری میاد، از کجا هست. من و تو برای این خوبه که طرفش معلومه که طرف ملت ایرانه. ولی اگر به من این وقت رو بدیم که من آقای مجید رضا اگر به صفحه یوتیوب ما تشریف ببرید یک فرمی گذاشته شده به خاطر اینکه برنامه ویژه‌ای برای ایده های مختلف در چالش‌های دوره گذار و چالش‌های دوران گذار داره تهیه میشه. فرمی رو اونجا گذاشتن، شما میتونید برنامه‌تون اونجا بنویسید، بگذارید باهاتون تماس بگیرن، مهمان اون برنامه باشید. اجازه بدید با محمد صحبت میکنم در بریتانیا. محمد چی فکر میکنید در مورد موضوع برنامه؟ عصر شما بخیر، عصر شما بخیر، عصر شنبهتون بخیر و همچنین آقای حمید عصر شما هم بخیر. درود بر شما. عرض ادب و احترام دارم خدمت شما. آقای حمید خیلی به درستی و به روشنی گفتن نظرشون و منم با ایشون واقعا موافق هستم. ما رسانه بی‌طرف واقعا نداریم. اگر خیلی خلاصه شما در بریتانیا زندگی میکنید، بی بی سی بی‌طرف نیست که پولش رو میدین؟ من اصلا بی بی سی نگاه نمی‌کنم. پولش هم نمیدین؟ نه خیر، من به هیچ وجه بی بی سی نگاه نمی‌کنم. من به خاطر همین گفتم که رسانه بی‌طرف نداریم. به همین علت گفتم، به خاطر اینکه من بی بی سی نگاه نمی‌کنم. نه بی بی سی، خیلی از شبکه‌های دیگر هم حتی نگاه نمی‌کنم. نمیدونم شما اطلاع دارید یا نه. حتما آقای حمید که کنار شما نشسته اطلاع داره. من قبلا هم تماس گرفته بودم با آقا امیدم صحبت کرده بودم. من خودم یکی از مشترکین شما هستم و افتخار می‌کنم به این کار که مشترک شما هستم. همونجوری که گفتم وقتی شما رو زیاد نمیگیرم. واقعا رسانه بی‌طرف به اون معنی نخیر، واقعا نداریم. من از شبکه شما بسیار سپاسگزار هستم، علاوه خصوص از آقای حمید. سپاسگزارم محمد جان. مستنداتشون رو نگاه میکنم واقعا لذت میبرم. مستندایی که دیگه نیازی به گفتن نداره. شما میتونید مستند رو نگاه کنید، قضاوت با خودتونه، قضاوت با مردمه. دم شما گرم. من فقط یه سوال از شما بپرسم، فکر میکنید پس چرا به من و تو حمله میکنن بعضیا؟ خب به خاطر اینکه اون اگه از من میپرسید اون توانایی و اون قدرت و اون کارایی رو اون شبکه چون نداره، چون میدونن که شبکه شما در یک جایگاهی هست، شبکه شما بیننده داره. به همین علت به خاطر اینکه چون نمیتونن، یکی از دلایل همینه که به خاطر اینکه محتوایی نمیتونن در حد من تو بسازن. شما تمام شبکه‌های دیگر جان بفرمایید. سپاسگزارم محمد جان، حرفتون رو قطع نکردیم. علی جان با کیوان صحبت بکنیم از دسفول. بسیار مشتاق هستم بشنوم که هموطن ما از دسفول چی فکر میکنن در مورد موضوع برنامه. سلام عزیزم، وقتتون بخیر. شب شما بخیر در دسفول زیبا. خسته نباشید. من خیلی تصویر شما رو در واقع خیلی دیلی داره، چون من الان کل مکالمه رو حالا بماند این وضعیت، حالا کار ندارم. ببینید عزیزم، من در مورد در واقع سطح آگاهی مردم ایران میخواستم یه مقداری صحبت کنم. متاسفانه این نمیدونم ما چه بلایی سرمون اومده. همه ببین دارن همدیگه رو میچاپن، همه دارن میخورن. اصلا ببین من فکر میکنم که اصلا ارتباطی شاید نه اینکه نداشته باشه، ولی سمت و سوی یه برنامه بهتره که به سمت این بره که ما بفهمیم که آیا حاکمیت تاثیر اصلا داره تغییرش، یا اینکه مثلا نمیدونم این آگاهی که ما داریم میدیم این که یه رسانه بی‌طرف باشه نباشه، یا اینکه مثلا داره به چه سمتی اصلا سیاسی باشه. متوجه خودتون چی فکر میکنید؟ خودتون چی فکر میکنید؟ من فکر میکنم که اصلا خواهش میکنم،
من فکر میکنم که اصلا تأثیری نداره اصلا اینکه یه رسانه بخواد بی‌طرف باشه توی مسئله سیاسی. اصلا یه اتفاقات اخلاقی الان افتاده تو کشور ما که همه میگن ما یه تو دستور یه در واقع یه چیز داریم، یه اصطلاح، یه ضرب المثل داریم، میگن اونی که پدر داره و اونی که پدر نداره با هم فریاد میزنن، فریاد یتیمی در واقع میگن، بابا میکنن. همه دنبال اینن که نمیدونم بچاپن، بدزدن، بخورن. دیدی اسف پردایی نباشه، دیدی نمیدونم چجوری. خب فکر نمی‌کنید این تاثیر شرایط موجود هست، فشار اقتصادی، فشار سیاسی، فشار اجتماعی؟ قطعاً بی تأثیر نیستش. نه بی تأثیر نیست که، اما من فکر میکنم که خب اشکال نداره، حرف شما درسته، اما آیا 47-8 سال پیش ما فشار اقتصادی داشتیم؟ خیر. این برمیگرده به منیت من ایرانی. من خیلی دوست دارم بگم من فرزند کوروشم، از این صحبت‌های کلیشه‌ای، از این صحبت‌های خیلی عامه پسند بزنم، ولی متاسفانه باید بگم که درون ما ایرانی‌ها، نمیدونم شاید این طرز تفکر منه و اینکه یک مقدار منفی شده. تشکر میکنم کیوان جان، نکته‌تون رو شنیدیم. 30 ثانیه تموم بکنید چون وقتمون کمه و تلفن زیاد از ایران. ممنونم عزیزم، لطف میکنی به وقت میدی. من خودم رتبه سرقمی کشور دانشگاه دولتی هستم، سال 82 زمانی که آزادم نمیشد قبول شد. الان 10 سال بیکارم. متاسفم. من اصلا از وضع موجود خیلی ناراضیم، ولی متاسفانه من فکر میکنم شما اگه بتونید تو راستای آگاه شدن مردم بیشتر در واقع از مسائل اعتقادی رو یا اینکه مثلا مسائل درونی رو عرض میکنم، تا اینکه این سیاسی هر کی بیاد، من فکر میکنم اگه یکی دیگه هم بیاد باز همینیم، ما قبلی همین بودیم، الان هم همینیم، با احترام به همه. البته سپاسگزارم. شاید زنده باشی عزیزم، خیلی لطف کردی بهم اجازه دادی حرف دلمو بزنم. ممنونتم کیوان جان، سپاسگزارم. علی، من سوالی ازت پرسیدم که خودم هم میخوام به سوال خودم جواب بدم. نمیدونم با خسرو صحبت بکنم یا با حتما خود. علی جان، ببین در مورد بی‌طرفی رسانه روی کاغذ وجود داره. شاید در سالهای گذشته اگه میگفتیم رسانه باید بی‌طرف باشه میشد. میدونی چرا؟ به تو میگم. به خاطر اینکه دنیا مثل دنیای امروز نبود. علی حمید یا علی همدانی یا صدا بودن پشت رادیو با اسم مستعار، در چهارچوب یک کتابی میرفتن، میشد کنترل کرد، اصلا نمیتونستی بفهمی که حرفم تموم بشه. منظورت کیه؟ مثلا 40 سال پیش. خب. الان وقتی که همه عالم میدونن مثلا رسانه غربیت کجا بوده، پست دولتیت کجا بوده. من خانومی رو میشناسم که یک مقاله بلند بالا در وصف خمینی نوشته بود، الان میگه خبرنگار بی‌طرفم. اگر هم بی‌طرف باشیم که حتما لابد هستی، مردم نمیتونن بپذیرن ازت. میدونی؟ برای همین این بی‌طرفی کلاسیک رسانه‌ای رو باید حتما بازبینی کرد. و این نکته‌ای که کاوه جان گفتن فوق‌العاده بود، ناخودآگاه آنکانشس بایس. یکی نوشته بود به نظر شما معاویه زمان که من برداشتم ریپوست کردم نوشتم خامنه‌ای. بعد میدونی هموطن سنی من اومد زیرم چی نوشت؟ گفت برای اینکه تو گرفتار اون آنکانشس بایس یا ناخودآگاه شیعه هستی علیه معاویه. برای اینکه سنی ها در مورد معاویه چیز دیگه ای فکر میکنن. ببین اینقدر همه چیز حساسه. در نتیجه بی‌طرفی کلاسیک رسانه‌ای رو به نظر من باید بازبینی کرد. سپاسگزارم. سوال قرار بود از من بپرسی. نه دیگه، قرار بود تو هم از من بپرسی. تو چی فکر میکنی؟ 20 ثانیه بگو تا نکشته ما رو. 20 ثانیه دیگه. حالا شوخی، موافق نیستم با بخش عمده حرفات، ولی در دور بعد که به ما میرسه میگم منم نیستم که. اوکی نیستی، ولی آخه یه جوری توضیح دادی که گویی که حالا هستی. من با شما صحبت میکنم. بریم سراغ خبر. بله، الان ما پیرامون این بحران آب که مملکت درش گرفتار شده به دلیل سیاست‌های اونها، شما این خبر رو آماده کردید. بله، خبر خیلی مهمی است، ابربحرانی است که در واقع وجود داره. شرکت آب و فاضلاب شرق استان تهران اعلام کرده
موجودی آب سدهای لطیان به 12%، سد ماملو 12% و سد لار در بدترین وضعیت ممکن به 1% رسیده و سد کرج که همیشه هم پر آب بوده میزان آبش به 7% رسیده. روابط عمومی شرکت آب و فاضلاب با اشاره به حجم بسیار کم ورودی آب به سدها از شهروندان خواسته برای جلوگیری از قطعی آب روزانه 20 لیتر آب کمتر مصرف کنند. این سازمان همچنین با اذعان به نوسان فشار آب در تهران از شهروندان خواسته تانکر و پمپ آب توی منازلشون نصب کنن. این گزارش در حالی منتشر میشه که مسعود پزشکیان رئیس جمهور اسلامی امروز در جلسه شورای برنامه‌ریزی و توسعه استان تهران با اعتراف به بحرانی بودن ذخیره آب استان تهران گفته ما الان در تهران همین امسال سال آینده با ناترازی شدید آب مواجهیم. بارندگی کم اومده. اگر نتونیم اینو مدیریت بکنیم تهرانو که نمیشه با چه میدونم تانکر آب داد. باید بشینیم از الان مدیریت بکنیم که بتونیم این تهران با این شکلی که داره توسعه میکنه امکان زندگی درش وجود نداره. خودتون گفتید کمتر از 1% به اصطلاح خاک رو دارید، بیش از 20% جمعیت رو دارید. خود چجوری این همخوانی داره؟ نمیتونه همخوانی داشته باشه. حالا وقتی میگه ما حالا تهران رو نباید جابجا نکنید، مدیریت کنید. عدم تناسب بین منابع و مصارف یعنی عذاب خدا. خدا عذاب خواهد فرستاد برای اینکه ما نعمت خدا رو خراب کردیم. اونجوری که باید بهره برداری کنیم بهره برداری نکردیم. زیادی داریم از خاک آب میکشیم بیرون. زیادی داریم در حقیقت چاها رو خالی میکنیم. همین برای این 36% قرچک برای فرونشست داره. 36 سانتی متر. تو خارج اگه 3 سانتی متر فرونشست باشه جلسه اضطراری تشکیل میدن. ما 36 سانتی متر فرونشست زمین داریم. خیلی خطرناکه اگر یه ذره نسبت به آینده با دقت بخوایم نگاه کنیم. خوبه که ایشون میدونن تو خارج چه اتفاقی میفته واقعا. روزنامه حکومتی اعتماد هم که چاپ تهران هست در شماره امروزش با انتشار مطلبی گفته بحران برق، گاز و هوا که شهروندان در چند ماه گذشته با اون دست و پنجه نرم می‌کردن در برابر بحران بی‌آبی و تشنگی به نوشته این روزنامه بیشتر شبیه به یک شوخی هست. روزنامه اعتماد درباره جیره‌بندی آب نوشته جیره‌بندی آب تهران پیچیده است و با مشکلات فنی روبرو خواهد شد. این نشریه نوشته در واقع خالی شدن و پر شدن لوله‌ها باعث میشه که انواع آلودگی رسوبات که ته‌نشین شده توی لوله‌ها بر اثر فشار آب به جریان بیفته و مسائل فنی زیادی رو در واقع تحمیل کنه. ما برای اینکه بررسی کنیم این موضوع رو آقای محمود رضا مؤمنی کارشناس علوم جوی و تغییر اقلیم رو روی خط اسکایپ با خودمون داریم. جناب مؤمنی با درود و سپاس از حضور شما در برنامه امشب. ظاهرا طبق معمول جمهوری اسلامی باز هم بار رو بر دوش مردم و شهروندان گذاشته. صرفه‌جویی صرفه‌جویی 20 لیتری آب در روز اصلا شدنی هست چنین چیزی؟ با سلام خدمت شما و بینندگان خوبتون. من اگه بخوام جواب سوال شما بدم از دیدگاه من کاهش 20 لیتر در شبانه روز با توجه به اینکه مصرف آب تهران چیزی در حدود 250 لیتر در شبانه روز هست امکان پذیر هست، ولی این یک واقعیت رو باید توجه کنیم که مشکل اصلی آب تهران موضوع حکمرانی بعد سرزمینی و حکمرانی آب و بحث عدم وجود سیاست‌گذاری‌های کلان و برنامه‌ریزی‌های کوتاه مدت و میان مدت و بلند مدت است. این موضوع بسیار به نظر من موضوع مهمی است. ما بحث بحران آب رو فقط مخصوص به امسال نیست، ما پارسال هم بحران آب داشتیم، سالهای گذشته هم بحران آب داشتیم. بحث این که ما کاهش بارندگی داشتیم، حتی می‌دونیم تا سال 2050 نیمه شمالی کشور ما با کاهش بارندگی مواجه است. مشکل دیگه هم که کشور ما با اون مواجه هست این است که ما تغییر توزیع بارندگی ها رو داریم که این تغییر توزیع بارندگی ها خودشون بحران آب ما رو میتونه
تشدید کنه، تغییر نوع جنس بارندگی رو داریم. ما تمام این مسائل رو میدونیم، ولی باید نسبت به اونها یک سیاست‌گذاری‌های کلانی داشته باشیم، یک برنامه‌ریزی داشته باشیم که بتونیم از این بحران و مسئله عبور کنیم. به فرض مثال در 20 سال گذشته در ایالت کالیفرنیا، شهر لس آنجلس وقتی که متوجه شد که وارد خشکسالی شده، وارد کاهش بارندگی شده، با یک سیاست‌گذاری‌های کلان بلند مدتی که انجام داد تونست مدیریت مصرف داشته باشه و تغییر رفتار مصرف داشته باشه. ما اگر می‌خوایم مدیریت مصرف آب داشته باشیم، تغییر الگوی مصرف آب داشته باشیم، تغییر رفتار مصرف آب رو داشته باشیم، باید نسبت به اون سیاست‌گذاری‌ها داشته باشیم. باید با ورود تکنولوژی به بحث مصرف آبمون بتونیم کاهش مصرف آب رو داشته باشیم، وگرنه در غیر این صورت در نهایت چشم‌ها به فقط آسمان‌ها دوختیم، مثل پارسال که باز هم بحران داشتیم ولی بارش اسفند ماه و بارش بهاری کمک کرد حالا که بتونیم موقتا داشته باشیم. و اگه می‌خوام راه حل پایدار داشته باشیم باید به فکر حکمرانی سرزمینیمون باشیم. بله آقای مومنی، البته که گفتید کاملا درست هست. چشم داشتن به آسمان و منتظر باد بودن برای تمیز شدن آلودگی هوا نهادینه شده در جمهوری اسلامی. به نظر میرسه جیره بندی آب وسیع‌تر از گذشته است، انقدر که باعث مشکل فنی میشه. جیره بندی آب واقعیتش میتونه باعث مشکلات فنی بشه، چون بالاخره شبکه‌های آب و فاضلابی که ما داریم اینا با یک فشارهای مشخصی کار میکنن و کاهش این فشارها و قطع شدن آب میتونه باعث ورود آلودگی به شبکه آب ما بشه، میتونه باعث افزایش نشتی آب بشه، میتونه باعث بشه جایی که ما نشتی آب داریم آلودگی یا حتی انشابات غیر مجاز داریم آلودگی وارد شبکه آب ما بشه، باعث میشه که رسوباتی که ته‌نشین شدن این وارد جریانات آب بشه و حتی در بعضی مواقع میتونه باعث کاهش کیفیت آب و کدورت آب هم بشه که در آینده میتونه برای ما مشکلاتی ایجاد کنه. آقای مؤمنی، کارشناس علوم جوی و تغییر اقلیم، سپاسگزاریم از حضور شما در برنامه و وقتی که به ما دادید. سلامت باشید. استراحت کوتاهی خواهیم داشت در اینجا و بعد برمیگردیم. دوستان در بخش دیگر استودیو منتظر شما هستن. Okay, let's go. I'ma say it, gonna take it. I'ma slay it. I'ma state it, gonna shake it. I'ma play it, and I know where I at. Giving us rules, I don't know about that. I don't know about that. When I know what I want and I know where I at. تق باقالیا رو باش. بفرمایید شام. واقعا اومد. از هر همینه. بکنم مثلا نمره 2 احساس کردم نگاهش به طرف منه. نمره 4 میدم. غذای اصلی خیلی بدمزه بودش. واقعا بد بود. 6 دیدم. خواستم خودم برنده بشم. این کفگیرشون خیلی بد. من مو پیدا کردم تو این که همتون بیاین نگاه کنید. تنهایی داری درست می‌کنی همه چیو؟ سوالو گوش بده. دلاشین شروع کنین قهر دادن. الان اینجا جاش نیست دیگه، بسته. سوال نبود، یه بحثی رو پیش کشید. دیدم اون گوشه تختش دستمال توالت افتاده اونجا. چندشاور بود واقعا. تو رو خدا نکن این کارو. این خواسته نبود خانم، چه خواسته؟ ببین با تو حال ندارم منم آدم نظرم. روزه صغرا کبرا خون. بیا ببین تو قصدش اینه که بیاد ببره. وایب شبو خراب کرد به نظر من. آخه رو چه حساب اسمشو میذاری کثیف؟ من گیج شدم، نمیدونم چیکار کنم. چیرز به من و تو. کبابی مهدی فکر میکنم امشب ما رو ببره مکدونالد. سغرال به دادم برسه.
اب نداره قضا بلاست. بفرمایید شام من و تو. برنده مسابقه بفرمایید شام ما. نمیشه همه ببرن. بفرمایید شام این هفته خیلی حوادث و جنجال‌های زیادی. هفته بعد خیلی مثل اینکه جنجالیه. حالا ما بخش بعدی با گورگن حتما صحبت می‌کنیم. دقیقاً. روزهای آینده هم همینطور. یه چیزی که توجهمو جلب کرد، خب چند روز پیش یعنی 22 اسفند روزی بود که متاسفانه نادر جهانبانی، یکی از درخشانترین و خوشنامترین افسران ارتش شاهنشاهی ایران رو متاسفانه به قتل رسوندن، تیرباران کردن در مدرسه رفاه و این اتفاق درست 1 ماه بعد از فاجعه فتنه 57 افتاد، همراه با 11 نفر از دیگر مقامات حکومت شاهنشاهی. اما نکته‌ای که برام خیلی جالب بود این بود که امسال بر سر مزار ایشون و به مناسبت سالگرد قتلشون تعدادی از پیشکسوتان نیروی هوایی حضور پیدا کردن، تعدادی از کسانی که در خودشون در جنگ ایران و عراق شرکت کرده بودن، آسیب دیده بودن و همچنین حتی چهرهایی که معمولاً میتونیم اینجوری بگیم کاوه جان، چهرهایی حضور پیدا کرده بودن که حالا الزاماً و صرفاً طرفداران نظام پادشاهی نیستن. یکی از این چهره ها یک معمم منتقد آقای محمد تقی اکبرنژاد بود که سر مزار ایشون حضور پیدا کردش و حالا یه صحبتایی هم کرده بود که به باور من خیلی جالب و قابل توجه بود که دلم میخواد ابتدا اون صحبت‌ها رو با هم دیگه بشنویم. مزار یکی از امرای ارتش ایران و یکی از شخصیت‌های بزرگی که در زمان خودش به عنوان یک قهرمان از او یاد می‌شد، کسی که در نیروی هوایی تونست اقدامات بزرگی رو انجام بده و نه تنها خودش یکی از بهترین خلبان‌های بین المللی بود، بلکه اون گروه پروازی هم که تشکیل داد توی مسابقات جهانی مقام اول رو کسب کرد. چیزی که جای تأسف داره این هست که یکی از امرای ارتش که هواپیما زیر پاش بود و خیلی راحت میتونست از کشور خارج بشه اما نرفت. حتی وقتی که شاه از ایران رفت بهش گفتن که رئیست هم از ایران رفت دیگه، تو برو. ایشون گفته بود که من متعلق به این خاک هستم، جرمی مرتکب نشدم که بخوام ایران رو ترک بکنم و تا لحظه آخر هم در ایران باقی خواهم موند. هر چی که اون دانسته های فقهی خودم رو مرور میکنم، عنوانی که بشه یک انسان رشیدی مثل ایشون رو اعدام کرد پیدا نمی کنم. ایشون اگر قتل نفس کرده بود و شاکی خصوصی داشت و بحثی نیست. اگر ایشون به طور مشخص دستور تیر داده بود، اگر به طور مشخص مثلا فرض کنید با هواپیما رو مردم بمب ریخته بود، حرفی نیست. اگر ایشون واقعا کودتا کرده بود، باز حرفی نیست. اما چیزی که ما رو اذیت میکنه این هست که الان بر مزار مرد بزرگی ایستادیم که دلیل روشنی برای اعدام او پیدا نمی‌کنیم. فرزندان سپهبد خلبان نادر جهانبانی هم تشکر کردن از همه کسانی که واقعا حمایت خودشون رو امسال بر سر مزار ایشون نشون دادن، همراهی کردن. اما چیزی که جالبه همینطور که دیدیم این تغییر و جهشیه که در افرادی مثل همین آقای اکبرنژاد ما داریم میبینیم. افرادی که اصلا شما انتظار ندارین. به هر حال تیرباران ایشون هم حکمش توسط کی؟ بله دیگه، یعنی خود اونم یه معممی بوده، ولی امروز که شما میبینید حالا یه معمم هم میادش اونجا و یه چنین صحبتایی میکنه. شما اینو ناشی از چی میدونی کاوه جان؟ ببین من از چند تا واژه ایشون استفاده کردن، اونجوری که یادم میادش، یکیشون گفتن که شخصیت بزرگ و قهرمان. برای اینکه ما بدونیم شخصیت کی بزرگ و قهرمانه، ما باید واحد سنجش زمان داشته باشیم.
یعنی بعضی از قهرمان‌ها و شخصیت‌های بزرگ فقط موقعی خودشون رو نشون میدن که زمانی گذشته باشه تو میتونی اونا رو ببینیم. و من فکر میکنم شاید این داره این رو به ما نشون میده که چشم ما بر اثر گذشت زمان کم کم داریم شخصیت‌های بزرگ و قهرمانی که داشتیم ولی قدرشون رو نمیدونستیم. اینو گفتیم، الان یاد یه گفته افتادم، خاطرم نیست که اینو در مورد آریامهر کسی گفته بود، اما این بود که عظمت یه شخصیتی مثل محمد رضا شاه پهلوی مثل یه کوه بود اون موقع که شما وقتی جلوش قرار داری نمیتونی بزرگی و عظمتش رو ببینی، هرچی ازش فاصله میگیری تازه بیشتر، و اون همون عامل زمانیه که خودتون اشاره کردین. منو یاد این گفته انداخت و به نظر میاد که حالا واحد خاصی نداریم ولی معمولا فعلا داره نشون داده میشه که بعد از حدود 40 و اندی چهره‌های بزرگ، قهرمان‌های بزرگ، کارهای با ارزش مثل یک گل دارن از زیر خاک میان بیرون و ما الان داریم قدر اون بذرهایی که قبلا نمیدیدیم ولی حالا جاشون خالی رو داریم درک میکنیم و این واقعا باعث دلشکستگی هم هستش که چرا ما بعضی از قهرمانامون رو ندیدیم، چرا انسان‌های بزرگ رو ازشون قدردانی نکردیم. و اتفاقی که برای ایشون و فکر کنم گفتید حدوداً 11 نفر دیگه افتاد، نه اینکه یک خانواده نزدیک، پدر، برادر و همسرشون از دست دادن، میتونیم بگیم که خانوم ایران بچه بزرگش رو از دست داد، بچه های بزرگش رو از دست داد و این جای تأسفه. بله، من فکر میکنم 2 تا دلیل داره. یکی این که عملکرد مسئولین همرده جناب جهانبانی توی 40 سال گذشته مردم رو برده به سمت این که ما چی بودیم، چی داشتیم، چه از نظر، من میخوام خیلی ساده و عامیانه بگم، چه از نظر ظاهری شما ایشون رو نگاه کنین و مقایسه کنین با کسایی که الان یه سمت مشابه دارن. و یکی دیگه این که نقش مستندهای من و تو رو من میخوام دوباره اشاره بکنم که توی این سالها اومد عملکرد درجه دارها و تیمسارها و وطن دوستای واقعی رو که کشور رو ول نکردن برن، وایستادن اونجا چون کاری نکرده بودن ولی و به عنوان یه سرمایه بزرگ بودن. اگه جنگ ایران و عراق یه ذره طول، مثلا این چند سالی که طول کشید، کیا داشتن می‌جنگیدن؟ با چه تجهیزاتی داشتن می‌جنگیدن؟ و اینکه مثلا یه روحانی میاد الان بعد از این همه سال یه چیز دیگه میگه. من که اولا کلا اعتماد ندارم به هر کسی که این لباس تنشه، چون این لباس واقعا برای من مظهر جهل و خرافاته، هیچ چیز دیگه نیست. این که الان اینا میان یه همچین حرفی میزنن، حرف درسته کاملا، چیزی که گفته کاملا درسته، ولی من همش نگران اینم که میخواد از این گفته‌ها چه برداشتی بکنه. با دیده تردید گفتین واحد خاصی نداره. من هم این شایان حرف خوبی زد. به نظرم به غیر از جدا از واحد زمانی، ما اگه قطب نمامون رو ایران و منافعش بذاریم، به نظر من بهترین معیار تشخیص چه برای عملکرد کسانی که حالا پیش از فاجعه 57 بودن، چه برای عملکرد کسانی که امروز فعالن و کسانی که میخوان در آینده ایران، در سرنوشت ملت ایران نقش آفرینی کنن. بعضی وقتا مثلا بعضی از بیننده هامون کافی از من میپرسن، مثلا میگن که آخه ما مثلا از کجا باید تشخیص بدیم کی خوبه کی بده. بعضی وقتا در مورد بعضی از افراد این خیلی مشکله. من همیشه میگم اگر قطب نمامون روی ایران باشه و عملکرد اون فرد رو بر اساس اون تنظیم کنیم که چقدر در راستای منافع ایرانه و چقدر در راستای خیر عمومی و رفاه و توسعه و بهبود زندگی ماست، شرایط زندگی ماست. من باید موافق هستم و شاید از یک نگاه دیگه بگیم که ما قهرمان‌ها رو موقعی میشناسیم که داستانی برای ما گفته بشه. و میخوام اینو وصل کنم به برنامه‌های مستندی که شما گفتید. ببین، من فکر میکنم در زمان انقلاب ما بهترین داستان سراهای، میتونم بدون اقرار بگم، دنیا رو داریم که اونها رو در حوزه علمیه قم تدریس میدن. یعنی بسیار داستانگوهای خوبی هستن و من فکر میکنم در اون زمان داستانهایی که گفته شد ناخواسته
روی تمام ما اثر گذاشت. چرا که ما در داستان میگیم که کی قهرمانه و کی ضعیفه و در اون زمان به خاطر اینکه داستانگوهای خیلی خوبی بودن معنی قهرمان رو ضعیف رو عوض کردن. میتونیم حالا به نوعی بگیم که به نظر من در طی این چندین سال منوتو اولین سازمان و گروه و تیمی بود که تونست توسط همون ابزار داستان گفتن داستانی متفاوت از تاریخ بگه که بتونه قهرمانها و بزرگها رو که در داستانهای قبلی یا مخفی بودن یا چهره‌ای کاملا منفی ازشون نشون داده شده بود کاملا داستان سرایی کنه و یک داستان جدید بگه. و من فکر میکنم داستان منوتو توش بهمون امید داد، توش بهمون خودباوری داد، توش بهمون اینو داد که ما میتونیم، ما کسانی داشتیم که کارهای بزرگ کردن و شاید بتونیم این رو بگیم که داستانهای 57 بازار مصرف و خریدشون تموم شده. بله. و شاید این باشه. اما یه عده اصرار دارن که این بازار رو همچنان ادامه بدن و همچنان هم دارن منفعتشون تو ادامه دادن این بازار. چقدر جالبه، هم شما حالا هم خود شایان اشاره کردین به اهمیت داستان، گفتن داستان از این قهرمانا. منو بردین دقیقاً جایی که میخوام بهش برسم و اون برمیگرده به مستند فریدون که ما از منوتو پخش کردیم. مستند فریدون رو روی کانال یوتیوب منوتو هم موجود هستش. دوستان اگر بخوان میتونن برن اینو ببینن. در گوشه ای از این مستند آقای فریدون ایزدستا که خودشون از افسران نیروی هوایی ارتش شاهنشاهی بودن، از طراحان عملیات حمله به اچ-3 و از شاگردان سپهبد جهانبانی، میخوام یه گوشه ای از صحبت‌های ایشون رو گوش کنیم، هم یادی کنیم از نادر جهانبانی و همچنین برگردیم به همون اهمیت نقش مستند و داستان قهرمان‌ها. اون زمانی که تیمسار جهانبانی به پایگاه دسفول اومد، یک تحولی در همه شؤون پایگاه اتفاق افتاد که این تحولم مخصوص خود زنده یاد نادر جهانبانی بود. کارهایی در نیرو هوایی کرد که منحصر به نبوغ خودش بود. من جمله این تحولات زنده کردن تیم آکروجت تاج طلایی بود. ایشون انتخابی که کرد 6 نفر از خلبانا رو انتخاب کرد که هممون هم دوره بودیم، چه از نظر درجه‌ای و چه از نظر تخصص پروازی. یعنی به یه حالتی بود که ما خودمون هم بغل همدیگه که پرواز میکردیم به فاصله مثلا چند فیت، اون اعتماد لازم رو بیشتر به لیدرمون داشتیم تا به همدیگه. ما همه 6 نفرمون رو در یک زمان ایشون شروع کرد به تعلیم آموزش پروازی در تیم آکروجت تاج طلایی. برای چارجی من هم این افتخار رو داشتم که جزء اون 6 نفر انتخاب بشم که برم و مجدداً افتخار بزرگتری برای من بود که بتوانم در بال تیمسار جهانبانی پرواز بکنم. من وقتی که فرمانده نیروی هوایی اون موقع تیمسار ربیعی رو اعدام کردن، اصلاً در حالت ناباوری بودم. مگر چی کار کرده بود؟ 1 در 1 میلیون من همچین اتفاقی پیش بینی نمی کردم که فرمانده نیروی هوایی رو اعدامش بکنن. انقدر سریع این اتفاق افتاد، ماها همه امثال من همه در شوک بودیم. وقتی که من شنیدم که جهانبانی رو اعدام کردن، گفتم خدایا این برای من این دنیا دیگه تموم شد. سرباز جانباز وطن، بهترین خلبان ایران، عقاب هوایی، تیمسار سپهبد نادر جهانبانی، یکی از سرمایه‌های گرانبهای نیروی هوایی ما، نیروی هوایی شاهنشاهی ما.
گفتم چه کسی تو این دنیا میتونه این قدرت رو داشته باشه که جهانبانی رو بهش تیر بزنه که من اگر قدرت داشتم برم با اون آدم روبرو وایسم فیس تو فیس صحبت بکنم. بعد برای خودم دیدم این یه نفر آدم نمیتونه باشه، یک دسیسه میتونه باشه، یک توطئه میتونه باشه. مگر جهانبانی آدم معمولی بود؟ اگر جهانبانی زنده بود جنگ میشد؟ اگر جنگ میشد اینجوری میشد؟ 8 سال؟ بله، مستند فریدون در کانال یوتیوبی من و تو موجود هست. دوستان میتونن برن کاملش رو ببینن، واقعا درخشانه. و در پایان میخوام بگم که فقط شما تصور کنین چه فاکتورایی باید کنار هم قرار بگیرن تا یک شخصیت‌های برجسته و درخشانی مثل ایشون در اون مملکت باشن و بتونن فضایی هم به وجود بیاد که بتونن برای مملکتشون خدمت کنن. اینم خیلی مهمه. فقط میتونم بگم که واقعا بلند آسمان جایگاه نادر جهانبانی هستش. همراه میشیم با فرشاد و آناهیتا در اون سوی استودیو و با ادامه خبرها. اما جزئیات تازه‌ای منتشر شده از تراژدی که به کشته شدن یک کودک 5 ساله اهل ایران شهر منجر شد. یوسف شهلی بر که 5 سالش هست و پرپای گزارشی که منتشر شد در روزنامه اعتماد در پی اصابت 6 گلوله به اندامهای حیاتیش جانش از دست میره، گلوله‌ای که مأموران بهش شلیک کرده بودن. یوسف در اون ماشینی که بوده همراه بوده با مادرش، دایش و 2 نفر از زنان فامیل که اعتماد از قول یک منبع نزدیک به خانواده نوشته که در واقع مأمورا اون شب داخل 2 تا خودرو بودن و برای تیراندازی هم مجوز قضایی نداشتن. بعد از این حادثه مأموران خاطی گزارشی رو به مقامات قضایی ارسال میکنن و عنوان میکنن که میخواستن به سارقان شلیک کنن که تیرها به طور اشتباه میخوره به این خودرو. و مقامات قضایی وقتی که کارشناس اعزام میکنند و کارشناس اسلحه رو بررسی میکنن متوجه میشن که اظهارات مأموران خلاف واقع بوده و بعد چند تا از مأموران رو بازداشت میکنن. 9 مأمور در واقع به اضافه یک فرد دیگه بازداشت میشن. ویدیویی هست از اظهارات نماینده احمدرضا رادان، فرمانده انتظامی جمهوری اسلامی که در ایران شهر هست و این فرد میگه که خطای انسانی بوده که این فاجعه رقم زده. ما به نمایندگی از سردار فرمانده محترم کل انتظامی جمهوری اسلامی ایران سردار رادان خدمت شما رسیدیم، هم برای عرض تسلیت و هم عیادت و هم احوال پرسی از اینایی که به هر حال مجروح شدن و اتفاقاتی براشون افتاده. خب یه اتفاقی هست که نباید میافتاد و به هر حال خطای انسانی باعث شده که این اتفاق بیفته. حالا از سر بی تجربگی، کم تجربگی یا هر مطلبی که بوده این اتفاقات افتاده، ولی اون چیزی که مهم هست این هست که ما در این بین اجازه نخواهیم داد که حقی از کسی ضایع بشه. و پرونده یوسف سهلیبر خیلی صدا کرده بود آن زمانی که در اول در شبکه‌های اجتماعی منتشر شد که یک کودک در اثر شلیک مأموران بدون ضابطه مأموران جانش گرفته شده بود و پس از اینکه حساسیت افکار عمومی برانگیخته شد به این ماجرا، جانشین فرمانده انتظامی سیستان و بلوچستان خبری از قولش کار شد که از بازداشت عامل قتل مسلحانه شهروند ایران شهری و تعقیب عاملان تیراندازی به خانواده ایران شهری گفته بود بدون اینکه اشاره بکنه که این وسط یه سری مأمور درگیر خبر رو ما بودن. اینجا هم پوشش دادیم مفصلا خود شما. بله. خبرگزاری فارس یک گزارشی رو در واقع 7 اسفند این طفل تیراندازی به ماشین خانواده‌اش صورت میگیره. 9 اسفند خبرگزاری فارس یک گزارشی رو کار کرده بوده، خبرگزاری حکومتی فارس، و نوشته بوده که مأموران یگانه تکاوری بخشی از این ماجرا بودند. 12 اسفند دادستان استان خبر بازداشت 9 تا مأمور خاطی رو در این پرونده اعلام میکنه. مسئله اینه که ایست بازرسی نبوده، اینها مجوز نداشتن و با سلاح کلاشنیکوف تیراندازی شده بوده به سمت این خودرو. 6 تیر به بدن یوسف و 4 تیر به بدن مادر باردارش اصابت میکنه که مادر ایشون طفل خودش رو از دست میده به خاطر این جراحت ها. و یک ویدیویی هم منتشر شده که یک نماینده در واقع ارگان‌های حکومتی است که به عیادت این مادر اومده. اینجا گفته شده که مادر یوسف نمیدونسته که فرزندش رو از دست داده زمانی که این ویدیو ثبت میشده و
الان مادر برگشتن منزلشون، از بیمارستان مرخص شدن، اما یک زندگی از هم پاشیده و طفلی که از دست دادن و اون نوزادی که حمل می‌کردن در رحمشون رو اون هم از دست دادند. گلوله هایی که به بدن یوسف اصابت کرده بوده به نواحی کبد، معده و ریه این بچه برخورد کرده بوده و وقتی که به بیمارستان منتقل میشه یوسف امکانات اونجا نبوده، اونجوری که روزنامه اعتماد نوشته بود و گزارش‌هایی هم که در شبکه‌های اجتماعی منتشر شده بود امکانات نبوده. بچه نمی‌شده اعزام بشه به جای دیگر. و یک مورد دیگری که در این گزارش برجسته شده بودیم که اگر این اتفاق شاید در جای دیگری مثلا تهران افتاده بود، شاید الان این طفل رسیدگی پزشکی فوری دریافت می‌کرد و جانش اینجور تلخ گرفته نمی‌شد. واقعا جای تأسف داریم. بله و نوبت میرسه به بخش گزارشگر. الان قاعدتاً به خاطر ابربحران هایی که در ایران وجود داره مطمئنم که انتظار دارید که گزارش‌هایی از همین موضوع داشته باشیم که داریم. سیل گزارش‌های شما در مورد مشکلات آب و این ابربحران به بخش گزارشگر سرازیر شده. پخش همه اونها از حوصله برنامه خارج. 3 تا از اونها براتون انتخاب کردیم که در اولین گزارش امشب می‌بینید. سلام به بچه‌های خوب من و تو. امروز 24/12/403 این وضعیت سد کرجه، همش حسرت. بعضی جا نوشته شنا ممنوع. اینا دیگه به خاطرها پیوست. رد آبو میبینین چقدر آب اومده پایین. دیگه فکر کنم چند سال دیگه از سد کرج فقط خاطراتش میمونه. واقعا این صحنه‌ها دردناکه و گریه داره. ممنون از گزارشگر خوبه من و تو. بیا اینم دستاورد جمهوری اسلامی. سد لطیان 23 اسفند ماه. دیگه آبم نداریم. سد خشکه کف سد دیده میشه. سد نه 10. برای چی نشستیم محروم؟ تا کی میخوایم نظاره کنیم؟ بسته دیگه، خسته شدیم. آبم از همون میگیرن. این ویدیو رو میگیرن برای شبکه خوبه من و تو. اینجا پردیس فاز 3 هر روز آب قطع میشه. روزی 1-2 ساعت بیشتر آب وصل نیست. لعنت بر پدر خمینی و خامنه ای. دم عید اون هم با حساسیتی که ایرانی ها دارن به اینکه منزل پاکیزه بشه برای نوروز، خونه تکونی عید دیگه دقیقاً شستن و اضطراب و به هر حال اعصاب خوردی داره تحمیل میشه به شهروندا به خاطر این سوء مدیریتی که اینها دارند. دیگه بیشتر از آب فکر نمی‌کنم. خودشون گفتن که تمام بحران‌های دیگه در مورد آلودگی هوا و برق و اینا میگفته اونا در مقابل بحران آب یه شوخی هستش. اشاره کردی به گرانی‌ها. ببینید الان گزارش بعدی ما در مورد همین افزایش بی سابقه قیمت هاست و نه صرفا افزایش قیمت ها، در مورد بازار کساد. یعنی شما این مثل زنجیروار اقتصاد کشور داره از همدیگه فرو پاشیده میشه و بحران آب رو دیدیم، بحران اقتصادی رو الان شاهد خواهیم بود. کسبه‌ای که نگران هستند. اولین چند تا گزارش انتخابی که از بین خیلی گزارش زیادی داشتیم در مورد در واقع کسب و کارهایی که در حال بسته شدن هستن و یا اصلا هیچ گونه مشتری ندارن، اونم در حالی که فقط چند روز باقی مونده به سال جدید و بازاری که باید مملو از مشتری باشه. اولین گزارشگر میگه که ابراز نگرانی میکنه از این که جنسایی که خریده تو پاساژ چارسو ایشون بیزنس دارن و میگه من نگران این هستم که تو سال جدید اصلا نتونم تو هوای آزاد نفس بکشم. نگرانی هست که چک‌هاش پاس نشه. ببینیم این گزارش‌ها رو. اینجا چارسو بزرگترین مجموعه موبایل و لوازم جانبی ایران. این وضعیت بازاره. برگام ریخته، خیلی خلوته. واقعا تو مغازه‌ها هیچ نیست و من دارم فکر میکنم که خیلی خرید کردم و امیدوارم فقط بعد عید بتونم تو هوای آزاد نفس بکشم. سلام خدمت گزارشگر خوب من و تو. اینجا خیابان انبار نفت تهران هستش. شلوغ ترین عمده فروشی های تهران هستن مواد غذایی. دقت میکنید ببینید یا مغازه ها بستن، ببینید
بزرگترین مغازه ها یا بستن یا مشتری ندارم. اینم وضعیت خیابونی که روزه معمولی ترافیک بود، الان راه باز، همه خالی. اینم شب عید مردم. عرض سلام و درود. شنبه 25 اسفند 1403 اصفهان منطقه ملکشهر، خیابون اصلی. شب عید، فقط جمعیت میاد و میره تماشا میکنه ولی خریدی انجام نمیشه چون پولی نیست. بر پدرشون لعنت که این شب عید برای مردم درست کردن و همه رو شرمنده زن و بچه‌هاشون کردن. بر باعث بانیش لعنت. با درود خدمت بچهای خوب شبکه من و تو. دوستان، اینجا پاساژ آرامش رامسره. هر سال این موقع سال این پاساژ به حد شلوغ بود که حد و حساب نداشت. امروز 23/12 ساعت 8 شبه. ببینید داخل مغازه هیچ خبری نیستش. مغازه همه خالی از مشتری. ببینید هیچ خبری نیستش. ببین این که میگن به قله رسیدیم، اینها این قله‌های پیشرفت ایرانه. مغازه خالیه. ببین اصلا بعضی کسان رفتن تعطیله، هیچ کس داخلش نیست. ببینید فروشنده ها بیکار نشستن. تازه اون کسایی هم که داخل مغازه میرن فقط میرن نگاه میکنن و میان. همین. با تشکر شبکه خوب من تو. سلام. ویدیو دارم میگیرم از بازار شب عید. تاریخم نگاه کنید اینجا درست کردیم. شنبه 25 واسه امسال 403 اینم که وارد 404 میشه. کاری با این ندارم. و خیابونا رو ببین. به اونور از فروش کلا بیکار. خیابونای ما. دیروز جمعی از دامداران استان اصفهان که سعی داشتن در همایش دامداران توی یکی از روستاهای این استان شرکت کنند مورد حمله نیروهای انتظامی قرار گرفتند و به طوری که در گزارش بعدی خواهید دید یکی از این شرکت کنندگان در همایش مورد ضرب و شتم قرار میگیره و نیروی انتظامی سعی داره در واقع هولش بده داخل یکی از خودروهای نیروهای حکومتی. امروز جمعه داره به زور بنده خدا سوار میکنه. چند تا شوکه بهش زدن؟ یه 30 تا شوکه. امروز جمعه مامورا کوب کردن روی این بنده خدا. امروز جمعه 24 اسفند ماه همایش تیران و کرونه برای سرکا. بسیج اومده بسته جلو راه نمیذاره مردم برن. الان خیلی ماشینا رفتن اون بالا، بعضی ها پایین موندن نمیتونن برن. فیلم ها میگیرن بر شبکه خوبه من تو. خیلی فرومایه هستن که با دهقان‌ها و با دامدارا اینطور برخورد میکنن. ما اعتراض کشاورزان اصفهانی رو هم داشتیم که اونطور چجور مورد ضرب و شتم با ساچمه زده بودن، تصویر ثبت شده بود از اون کشاورز. واقعا شرم‌آور چطور میتونن که این حرکت رو با دهقانا برای جمهوری اسلامی به راحتی براشون اصلا مشکلی نیست. از دامداران اصفهان گفتیم. قبل از دیدن بقیه گزارش‌ها سری می‌زدیم به روستای اسدآباد در کرمانشاه تا صحبت‌های کشاورز دیگر رو بشنویم که برای گرفتن سهمیه کود بهاره به جهاد کشاورزی منطقه مراجعه می‌کنه، ولی بهش گفتن که نداریم و باید بری در بازار آزاد این رو بخری. امروز 25/12/1403 اومدیم اینجا کود بگیریم، بعد نوشته کود نیست، یعنی سهمیه کود کشاورزی، یعنی منت میذاره سرمون. تازه یه پولی هم ازمون میگیره، میگه سهمیه کود بهاره نداریم، یعنی کشاورز باید بره آزاد بخره. اینجا اداره کشاورزی بندرآباد، جهاد کشاورزی بندرآباد، یکی از روستاهای اسدآباد کرمانشاه. واقعا خوب پدر کشاورزه در آوردید. هم علاف، این ماشین اینجا، اونا، اینا همه کشاورزن برای اینکه باید دولت کود پخش نمیکنه، کودی که 2-3 برابر میخواد به ما بفروشه. واقعا چه مملکتی درست کردید، یعنی بیزاریم، نابودمون کردید. اول صبح بلند شو بیا اینجا واسه کود، بعد کود نی، بعد میگه چی؟ میگی بعد چیکار کنم؟ میگه برو آزاد بخر. اینو میگیرم برای شبکه من و تو.
بله. و امروز کارگران شیشه سازی مینا وابسته به بنیاد مستضعفان به دلیل دریافت نکردن حقوقهاشون دست به اعتصاب زدن. گزارش کوتاهی داریم که با هم دیگه می‌بینیم. اعتصاب کارگران شیشه سازی مینا، عدم پرداختی‌های و موقعیت کارگران این شرکت. 5 سال هیچ مزایایی نمیده. معلوم نیست از چه عیونی مصادره کردن و بلد هم نیستن که هر چی گرفتن بلد نبودن. تمام زیرساخت‌ها رو نابود کردن، همون مصادرات رو از بین بردن. کارگران زحمتکشی بودن که احتمالاً دارن با پای حقوق بسیار پایین زحمت میکشن و تو این گرونی‌ها و تو این فقر شدیدی که وجود داره، تو این وضعیت بد اقتصادی، فکر کنید حقوقاشون هم تازه به تعویق افتاده پرداختشون. از بین ویدیوهایی که انتخاب کردیم یکی از گزارشی که بسیار زیاد بود گرونی ها بود، ویدیوهایی که در مورد گرونیه و واقعا میتونی احساس کنی این کارگرانی که الان حقوقشون رو دریافت نکردن. چند تا از گزارش‌های گرونی رو انتخاب کردیم براتون که با هم الان میبینیم. با سلام، من یک کادر درمان هستم که واسه گذران زندگی وقتایی هم باید اسنپ برم. امروز وقتی مسافرمو پیاده کردم نزدیک یه کارگاه تولید زولبیا بامیه بود. این زولبیا بامیه ها رو از جایی خریدم که هیچ واسطه‌ای بین من و فروشنده نبود. 50,000 تومان پول نقد تو جیبم بود. 50,000 تومان رو دادم و همینقدر بهم زولبیا بامیه داد. قصه پرقصه این آخونده کی تموم میشه؟ زنده باد اعلیحضرت پهلوی. این ویدیو رو گرفتم واسه گزارشگر خوب من و تو. اینجا ایران است. ما حلوا شکری هر رو 40 تومن می‌خریم، امروز 55. 10 تومن میشه 65. ویدیو رو میفرستم برای گزارشگر خوب من و تو. آقا ما گفته بودن که نفری 350 تومن کالا بک به ما تعلق گرفته. ما یه خانواده 3 نفری هستیم. جمع 3 نفر میشه 1.50. کارت کشیدن گفتن که از 1.50 500 تومنش به ما تعلق گرفته. خب نمیدونم با اون 500 تومن دیگه چی کار کردن، خدا براشون نسازه. الان من رفتم 4 قلم جنس خریدم باش، خدا شاهد دارم قسم میخورم 150 تومن دادم یه دانه روغن سرخ کردنی، این دوتا هم دانه 150 300 تومن، اینم 200 تومن، میشه چقدر؟ 650. به والله 150 تومن هم خودم گذاشتم روش. واقعا خدا براشون نسازه. دیگه نمیدونم این چه زندگی که برای مردم درست کردن واقعا. مرسی از گزارشگر خوب من و تو. قسمتی از قدرت اول منطقه و جهان رو خدمتتون معرفی میکنم و واقعا میبینید چه قدرتمند شده. فاکتوریه که امروز گرفتم برای داروها مبلغ 4,446,000 تومان. واقعا بمیریم دیگه فکر کنم راحت تر باشه. دست درد نکنه آقای خامنه‌ای. متشکرم. از اتاق فرمان میگم وقت بسیار کمی داریم. من خیلی کوتاه برای آخرین گزارشگر امشب میگم که ایشون شهروند تحلیلگر طنزگو ما هستن از شهر مشهد. درود عرض می‌کنم خدمت عزیزان دل. تو خبرها دیدم آقای پزشکیان رئیس جمهور من ورداشته گفته که من نمیدونم برای گرونیا باید یقه کی رو بگیرم. راست شروع آقا پزشکیان جان، ما هم نمیدونم یقه کی رو باید بگیرم. پس در این زمینه هم دردم. ولی ما یک چیز رو میدونم که باز تو نمیدونی. ما میدونم که یقه کی رو نباید بگیری. یقه مردم رو هیچ وقت نباید بگیری. یعنی شما به شدت به مردم ایران بده کاره. نگاه کن تا خیره به مردم بده کارنا، بده کارنها. نگاه پهلوی خدا بیامرز این همه خدمت کرد، این همه لطف به مردم که این مردم ایجو در حقشان ناسپاسی کردن. حالا فکرش بکن که شما اگه برین و شما بیفتین این مردم با شما چه کار خواهند کرد. واقعا تجسم کن، یک لحظه چشماتو ببند با خودت فکر کن. تمام. ما امیر میدونستم و خواستم بهت بگم که شما هم بدونید. یا حق. سلام به بچهای خوب من و تو. ببینید اینا رفتنشون 100%. منتها چیزی که هست الان همه کشورهای خرپول خلیج پارس و این ور اون ور دارن هزینه میکنن تو شبکه هاشون که فقط جلوی شاهزاده رو بگیرن. مردم حواستون جمع باشه، رفتن اینا قطعیه، ولی الان دارن همه کار میکنن. چرا باید جده بشه محل صحبت کردن بابت اوکراین و ایران ها؟ چرا؟
تمام کشورهای حوزه خلیج فارس، ترکیه، اینا همه در وحشتن، همه دارن تلاش میکنن که جلوی شاهزاده گرفته بشه. مردم حواستون جمع باشه، به این چرندیات این تلویزیونام اصلا توجه نکنید. ممنونم ازتون. بله، سپاسگزاریم از تمامی گزارشگران خوب من و تو که همیشه همراه و همکار ما بودند. لطفاً اگه شما هم میخواید برامون گزارشی بفرستید از طریق واتساپ یا تلگرام به شماره 2044 75 90 899 999 میتونید تماس بگیرید و لطفاً این روزها نزدیک نوروز هستیم و چهارشنبه سوری، پس ویدیوهاتون رو به بخش گزارشگر حتما ارسال کنید و یادتون نره که بگید برای گزارشگر من و تو میگیرید. ساعت نیکی در پیش داشته باشید. ما از حضورتون اینجا مرخص میشیم و به سمت دیگر استودیو خواهید رفت. هموطنانم هم میهنانم، لحظاتی قبل خبر فوری آمده که بی ربط به بحث ما نیست، خبر فوری و حیرت آور. دولت ایالات متحده آمریکا تصمیم گرفته که کارکنان صدای آمریکا به مرخصی اجباری فرستاده بشن و بودجه رادیو آزادی که بخش فارسیش رو به نام رادیو فردا میشناسین به طور کلی قطع شده. این خبر درست بعد از اون اعلام شد که نهاد نظارتی بر این رسانه‌ها USAGM رو آقای ترامپ فعالیتش رو محدود کرده بود. دولت آمریکا بر اساس فرمان اجرایی که آقای ترامپ صادر کرده تمام کارکنان رسانه‌های تحت پوششش رو از جمله صدای آمریکا، بخش فارسی و سایر زبان‌های خارجی تا اطلاع بعدی به مرخصی اجباری فرستاده. آقای ترامپ همچنین خواستار قطع بودجه رادیو آزادی، رادیو اروپای آزاد که بخش فارسیش رو به نام رادیو فردا میشناسیم قطع کرده. خانم کری لیک رئیس صدای آمریکا در توییت این خبر رو به کارکنان صدای آمریکا اعلام کرده و از اونها خواسته با مدیر خودشون صحبت بکنن. دو رسانه اصلی که به مسائل ایران میپرداختن و بودجهشون رو دولت ایالات متحده آمریکا تامین میکرد، صدای آمریکا که درست بعد از انقلاب 57 پخش برنامه‌های فارسیش رو آغاز کرد، بر رادیو فردا که برنامه‌هاش رو از سال 1382 پخش برنامه‌های رادیوییش رو آغاز کرد، پخش برنامه‌هاشون و بودجهشون قطع شد. ما ماندیم و ایران. علی چی فکر می‌کنی؟ اون قدری که برای متحیر شدی من نشدم، چون از روز اولی که آقای ترامپ سر کار اومد بحث قطع بودجه اینها بود، ولی الان دیگه عملی شد. خب و اون فرمان اجرایی که صادر کرده بود در واقع معلوم بود که دامن این دوتا رسانه رو و یکی دوتا رسانه کوچیکتری که فعال بودن رو میگیره و خب طبیعتا الان ظاهرا وقتش رسیده و ماجرا اینه که مشخصه دیگه رسانه‌های دولتی اینجوری هم به فرموده همین رسانه‌ها ضد ایرانی ترین سازمان‌های ممکن رو اومدن پروموت کردن مدت‌ها. خوشحالی از این که رفتن؟ صادقانه بگم ناراحت نیستم. همکارانی نه برای بچه‌هاشون، بعضی از کارکنان کاربلدشون خب ناراحتم. امیدوارم که، ولی خب اونی که کاربلده کارش رو پیدا میکنه و جای دیگه مشغول میشه. کاملا درست میگی. ولی خب ببین یه سکوهایی شده بودند خب برای یه سازمانی که هیچ پلتفرم نداشت. یه مدت دولت عربستان و رسانه‌اش خیلی پروموتشون کردن، ولی مرکز اصلیشون همون VOA و صدای آمریکا بود دیگه. اون سازمانه نماینده‌شو می‌آوردن حرف می‌زد و اینا، سازمان بدنام. یا آدمای تجزیه طلب ضد ایرانی رو می‌آوردن به فرموده دیگه، مدیرا میگفتن اینو بیار، می‌آورد. رسانه دولتی اصلا همینه، به فرموده میارن، به فرموده کار میکنن، به فرموده هم مثل الان میرن. و خب این درس عبرتیه که اتکا به بودجه‌های دولتی دیگه. اون دولت هر وقت اراده کنه تصمیم بگیره. عربستان رو دیدی که چی شد دیگه، وقتی که در واقع با اون جمهوری اسلامی توافق کرد، حالا هر جوری، اساساً روایتش و لحنش تغییر کرد و الان معلوم نیست که در واقع چی کار داره میکنه. درس میگیریم که رسانه دولتی و تکیه به دولت‌های خارجی در نهایت اینجوریه. و یاد میگیریم که از رسانه‌های مستقلی که تلاش میکنن صدای ملتی باشن، مردم ایران باشن، باید حمایت کنیم. اجازه میدیم من به طور فوری یک بار دیگه این خبر رو بخونم، به خاطر اینکه میخوام نظر مردم رو هم بپرسم. من یه چیز دیگه جمله داشتم، قطعم کردی، این دفعه میخوام استفاده کنم از این خبری که دادی و اینکه
الان من این سوال برنامه امروز هستن، اون حملاتی که به من و تو داره میشه بی ربط به این نمیدونم. کل ماجراهایی که در طول این همین 2-3 روزه شده دیگه، دیدی که کمپینی درست کردند و اینها، به نظر من بی ربط نیست. نگرانند، یه رسانه مستقله که با خود خواست و اراده مردم که هست. خب و امیدوارم بمونه و از این چاره‌ای نداره. باید بمونه. حالا ممکنه هم نمونه اگه مردم نخواد، ولی باید بمونه. ماجرا اینه که من و تو تکیهش به مثل بقیه رسانه ها به دولت ها و نمیدونم خارجی ها نیست. ایرانیان راضی بودن، خواستن، میتونن حمایت کنن بمونه، نخواستن هم نمیمونه دیگه. و ما خب افتخار میکنیم به این که این فرصت رو داشتیم که برای اون چیزی که فکر میکنیم درسته و برای مردم ایران، ملت ایران اومدیم، پاکاریم، کارمون هم دوست داریم طبیعتاً و امیدواریم مردم بخوان و ما بمونیم. و اگر نشد، ولی تکلیف ما رو دولت ها تعیین نمیکنن، این خیلی مهمه. مردم تعیین میکنن. شاید مردم رسانه و سهم خواهند داشت در کاری که این رسانه میکنه. خبر رو یک بار دیگه تکرار میکنم، لحظاتی قبل گزارش آمده که دولت آمریکا بر اساس فرمان اجرایی رئیس جمهور دونالد ترامپ کارکنان رسانه‌های تحت پوشش خودش رو از جمله صدای آمریکا رو که بخش فارسی هم داره، بخش فارسی صدای آمریکا رو تا اطلاع بعدی به مرخصی اجباری با حقوق فرستاده. دولت آقای ترامپ همچنین از قطع بودجه رادیو آزادی، رادیو اروپای آزاد که بخش فارسیش رو به نام رادیو فردا میشناسیم خبر داده. اجازه بدین که به کانادا بریم و با حسین صحبت بکنیم. حسین جان، چی فکر میکنید در مورد همه آنچه که صحبت کردیم و اتفاقاتی که در همین چند دقیقه افتاد؟ سلام عرض کردم، خسته نباشید. به علی جون سلام میکنم. درود بر شما. دلم خیلی برای امید جان تنگ شده، امیدوارم زودتر ببینیمشون. میبینینش دوشنبه، میبینید سفر رفته برمیگرده. خوش به سعادتشون. من میگم خدمت شما، ببینید من خودم دل خوشی از این رسانه‌هایی که حالا اسمشون رو می‌خوایم بیاریم ندارم، ولی فکر می‌کنم که به هر صورت هر صدایی که باشه، اگه حالا 10% از اون کاری که این دوستان انجام میدن اثر مثبتی بخواد بذاره تو جامعه، بهتره که اینا باشن تا اینکه نباشن. ببینید حتی داخل خود جمهوری اسلامی هم من خاطرم از حالا آخرین باری که رفتم ایران شاید 10 سال پیش، روزنامه‌هایی که در میاد خب مردم اطمینانی به اونا ندارن، ولی لابلای همون اخباری که تو اون روزنامه هست بازم یه سری مطالب آدم میتونه گیر بیاره که به درد بخوره. بنابراین من فکر می‌کنم نباید خوشحال بشیم که این رسانه‌ها از بین برن. هرچی اینا باشن به هر صورت میگم، چون همه بچه‌هایی که اونجا کار میکنن همه ضد ایران نیستن. من طبیعتا نیستم، ولی رسانه مخربم وجود داره، یعنی میتونه اثر تخریبی روی جامعه داشته باشه. مردم شما شعور دارن علی. آره نه میدونم، آره ولی خب علی جان 100% من حرف شما رو قبول دارم. اصلا اصولا تمام این مشکلی که ما در جمهوری اسلامی داریم و این فرهنگ بدی که توی جمهوری اسلامی به وجود اومده 46 سال به خاطر همون مسائل بدیه که تو تلویزیون‌ها با اون سریال‌های آشغالی که درست کردن یه کلماتی مردم دیگه میگن که خیلی عادی براشون شده که ما 50 سال پیش، من بچه 50 سال 60 سال پیشم توی ایران اگه میگفتید پدر مادرمون دعوامون می‌کردن که این چه لغتی داری استفاده می‌کنی، ولی الان تلویزیون جمهوری اسلامی استفاده میشه. درصد حرف رو قبول، ولی با این حال باشن شاید بهتر از این باشه که نباشن. قبول. من حرفتون رو خیلی قبول دارم حسین جان و دلیلش رو هم با علی و با شما در میون میذارم و با هموطنان. ببین علی، 1 سال روزگارانی بود که جمهوری اسلامی سعی میکرد دیوار آهنین بکشه دور ایران و نباید این رو نادیده بگیریم که در کنار تلاشی که هم میهنان ما، مثلا هموطنانی که در کالیفرنیا بودن، همینجا در لندن بودن، تلاش میکردن محتوا تولید بکنن و با با بدبختی و بیچارگی به ایران بفرستن، رسانه‌های دولتی که تکنولوژیش رو داشتن نقش عمده‌ای داشتن در سوراخ کردن اون دیوارهای آهنی. همین صدای آمریکا، از موسیقی بگیر، از فرهنگ روز بگیر، اونها رو نمیشه نادیده گرفت. اما من میخوام نقل به این بکنم از فرستادی ویژه دونالد ترامپ در امور خاص ریچارد گرینل که در یک توییتی گفته بود این رسانه‌ها یک زمانی کاربرد بسیار زیادی داشتن به نفع دولت آمریکا و کاری که میکردن کار درستی بوده، الان مملو شدن از چپ‌ها. این رو ریچارد گرینل میگه از جمله نزدیکان به آقای ترامپ. من یه مخالفتی هم با شما و هم با دوستمون بکنم. حالا من گفتم اثر مخرب، من مهم نیست برای من میخواد یارو برای آمریکایی‌ها خوب کار کنه، برای اسرائیلی‌ها خوب کار کنه، برای محمد بن سلمان خوب کار کنه، اون خودشه، تصمیم خودشه. من از دید یه ایرانی نگاه میکنم. رسانه‌ای که به اسم بی‌طرفی
رسانه‌ای که به اسم حقوق بشر، رسانه‌ای که به اسم دموکراسی، ترویج دموکراسی با پول حالا تکس پرداخت در مالیات دهنده‌های آمریکایی دنبال تیشه به ریشه مملکت من زدنه، اون رسانه مخربه. من جلوش وای میسم و از بسته شدنش خوشحال میشم. اگه قدرت داشتی توقیفش می‌کردی؟ توقیف نه، من براش ولی میتونم آرزو کنم که آقا من این رسانه رو دوست ندارم. داره دنبال به طور مشخص به اسم این شعارهای گول زننده داره گسل‌های قومی که در ایران وجود نداره دنبال فعال کردنشه، دنبال ترویج تجزیه طلبیه، دنبال ترویج سازمان‌های بد. بله معذرت می‌خوام، میشه میون صحبتتون یه چیزی بگم؟ بله حتما. برای این مبنایی که معذرت این من البته چه حرفای شما رو همیشه قبول دارم و ماشاءالله شما خیلی با این سنتون واقعا خیلی باسواد هستید. فقط میخوام یه چیزی بگم، ببین ما اگه با این رویه بخوایم جلو بریم که از دید ما، حالا من متوجه هستم شما چی میگید، ولی با این رویه جلو بریم که از دید ما اگه اینا مخرب هستن برای مملکت ما، برای مردم ما، بنابراین خب این رسانه‌ها شروع بشن حالا توقیف که نه، بسته بشن و نباشن، خیلی بهتر از بودنشونه. اگه بخوایم با این رویه پیش بریم، خب یه دم میان همین که الان که دارید میگید، میگن خب من و تو به خاطر اینو حالا یه سری مسائل رو مطرح میکنن، میگن به این دلیل خب من و تو هم باید اصلا من که نبستمشون، من که تصمیم من نبود که بسته بشن، من که نرفتم تظاهرات کنم آمریکا بگم این رسانه‌ها باید بسته شن. خب ولی نظرم، من میگم در واقع ادیتوریال، اون قوانین سردبیری این رسانه‌ها به ضرر ایران بود. یعنی به اسم مقابله با جمهوری اسلامی دارن یک مسائلی رو در ایران به وجود میارن که وجود نداره. در قوانین سردبیریشون ننوشته تجزیه طلب بیار، نه تجزیه طلب نیار، ولی نمیدونم رئیس یک گروه تجزیه طلب مسلح و میاری حالا اصلا توی سردبیریت نباشه، تو داری اون رو به اون پلتفرم میدی که اون اجندای شیطانی ضد ایرانیش رو از نظر من تبلیغ کنه. من مخالف اینم، دست منم نیست، من نه چیزی دارم، نه سلاحی دارم، نه پولی دارم که بگم من میبندمش، نه نفوذی دارم، ولی میتونم دوست نداشته باشم اون رسانه رو، بگم که تأثیر مخرب روی مملکت من داره و از بسته شدنش زانوی غم بغل نگیرم. همین. امیدوارم بچه‌های خوبی که اونجاها کار میکنن، حتما بچه‌های ایران دوستی هم اونجاها کار میکنن که میکنن، اونا به هر حال کار بلدن، کار پیدا میکنن و چه بهتر برای اونا که در رسانه‌ای که اثر مخرب روی مملکتمون داره نباشن. همین. در صورت ما میگم امیدواریم که حالا این رسانه‌ها اصلا در کل حرف شما درست نباشن، اصلا افرادی که اسمشون خودشون میذارن ایرانی و ضد ایران کار میکنن اصلا وجود نداشته باشن، دوستان به خاطر پول بلند نشن توی این رسانه‌ها کار کنن و امیدواریم حالا سال آینده ما آزاد بشیم، من و تو بیاد بریم با من و تو داخل ایران تلویزیون ملی داشته باشیم و اصلا این مشکلات دیگه برطرف بشه. ولی مردم متوجه شدن که دیگه دنبال این رسانه‌ها مثل BBC و صدای آمریکا که 50 سال پیش دنبال BBC رفتن و انقلاب کردن به قول خودشون، دیگه دنبال اینا نخواهند رفت. فکر نمی‌کنید یکم ارزش زیادی دارین میدین به نقش یک رسانه؟ به نظر من یک رادیوی موج کوتاه 45 دقیقه‌ای نمیتونه خیلی اثر داشته باشه. تنها رسانه اون موقع بود، ولی نه تنها رسانه هم نبود. یه رسانه مسکو بود، رادیو ترکیه بود، تأثیری نداشت بود. بریم سراغ ایران. حسین جان بی نهایت خوشحال شدیم با شما صحبت کردیم، بحث بسیار مفیدی بود. ارسلان جان از شیراز میام سراغ تو، میدونم پشت خط بودی، چی فکر میکنی؟ درود بر شما، شبتون بخیر. شب شما هم بخیر. عذرخواهی میکنم جناب همدانی، من یه انتقاد به جناب عالی دارم که در لحظه هر چیزی به ذهنتون میرسه عنوان میکنید و میخواستم از آقای حمید سپاسگزاری کنم که خیلی پخته و سنجیده حرف دل ما رو میزنه. خیلی ممنون که از شیراز ملت تماس گرفتین اینو بگین. عزیزی خواهش میکنم، این که شما میگید ملت شعور دارن، آره ملت شعور دارن. من یه فیلمی در رابطه با فلسطین یه زمانی نگاه میکردم که پسر پشت سر باباش قایم شده بود، داشت تیراندازی میشد. من اون شب گریه کردم، ولی بعدها فهمیدم که بابا این مستند بوده، واقعی نبوده. یعنی ما شعور داریم درسته، ولی بعضی چیزها رو زمان میگذره تا بهش برسیم. در صورتی که یه رسانه میتونه در آن واحدی رو به ما اطلاع بده، چرا ما زمان رو بکشیم، چرا وقت رو بکشیم، چرا زمان رو از دست بدیم.
در آن واحد میشه رسانه روز میتونه اون اطلاعات رو به ما بده تا ما بخوام 10 سال تاوان بدیم تا بعد متوجه بشیم. اجازه میفرمایید من حرف بزنم؟ خواهش میکنم عزیزی. عرض کنم خدمت شما، پس برای شما مهمه که یک رسانه کجا وای میسته؟ بله دقیقاً. یه سوال دیگه من از شما دارم. اون روندی که شما یک فیلم مستند رو دیدید بعد طی کردید تا به یک واقعیتی برسید، یک زمانی بود، فکر نمی‌کنید اسم اون زمان هست همون پختگی، همون شعور، همون دانش آموختن، تجربه کردن، به یک نتیجه قطعی رسیدن؟ خب چقدر هزینه باید بدیم تا به این نتیجه برسیم؟ مطمئنا هزینه خیلی زیادی. من این فیلمو شاید 30 سال 25 سال پیش من دیدم. عذرخواهی میکنم من صداتون رو از تلویزیون صدا رو بستم، نمیدونم صدای شما رو داریم. بله خواهش میکنم. زمان میبره، خیلی باید تاوان بدیم. 20 سال گذشت من متوجه شدم بابا این فیلم ساختگی بوده، واقعیت نیست. من اون بچه‌ای که پشت سر باباش قایم شده بود صدای رگبار و غیر ذالک می اومد، اصلا اینقدر افسوس خوردم، اینقدر افسرده کاکو شدم. یه خیابون هم به اسمش زدن تو تهران، محمد دوره اون یارو. آره بعدا معلوم شد. آقای ارسلان جان، بله. اگه اجازه میفرمایید سپاسگزارم از شما که تماس گرفتین. به هر حال از دوشنبه امید میاد سکان و دستش میگیره، این صندلی مال امیده. شما عزیزی من خواهش میکنم. نمیکنم. نه خواهش میکنم. زحمت میکشید. بله. و من عذرخواهی میکنم اگه وقت جسارت شد. جسارت نیست، نظر شماست و نظر شما شرط اینجا. سپاسگزارم. شب شما بخیر. جای ما رو در شیراز خالی کنین. بریم آلمان. بهروز جان چی فکر میکنی؟ با عرض سلام خدمت شما و آقای حمید عزیز. من خیلی خوشحالم که میتونم با شما صحبت بکنم. خیلی سریع بگم تلویزیون من و تو تنها تلویزیونیه که گفتمان ایران و ایرانگرایی رو در واقع رواج میده. البته نه اون صورت که دلخواه منه، ولی همین نوری در تاریکیه که این خیلی خیلی اهمیت داره. و دلخواه شما چیه؟ نماد این. بله؟ دلخواه شما چیه؟ اونو بگید. الان میگم. من 2 تا 3 تا انتقاد دارم، ولی انتقادهای سازنده. قبلا فکر می‌کردم مثلا این برنامه‌ها سطحی ان، خیلی چیزام برای آدم مثل من که 30 سال تحقیق کرده در مورد مسائل ایران، انقلاب ایران و مسائل آقای ثابتی فلان، ولی بعدها که گوش میدم این مردم که میان چیز میکنن، میبینم چقدر تلویزیون من و تو کاری که مثلا 30 تا دکترا فوق دکترا میتونستن انجام بدن انجام داده. و برای این مردمی که خب واقعا وقتشون ندارن مطالعه کنن، یا به حساب ببینید سطح دانش و آگاهی مردم در سال 50 پایین بود، الان خیلی بالاتره. به صدا برای من قطع و وصل میشه و همین شبکه شما خیلی خیلی بالاتر. ولی من خوشحالم که این اتفاقات شد. حالا میرم سراغ چیزای ساده. بهروز جان اگه با موبایل دارین بهروز جان اگر با تلفن موبایل دارین با ما صحبت میکنید صداتون قطع و وصل میشه، جاتون رو تغییر بدید و ادامه بدین. باشه من با موبایل صحبت میکنم، در اتومبیل هستم. یک کوچولو که جاتون بهتر شد ادامه بدید. بله. ضمن اون در واقع چیز، ببینید تلویزیون‌هایی که کانونشنال هستن، حالا اسم نمیاریم دیگه قرار شده، ولی هیچ کدوم به گفتمان ایرانگرایی گفتمان ایرانگرایی در تلویزیون من تو هم کنه، یعنی تخصصی ها، یعنی اینکه ما از سورنا تا آریو برزن و یوتا برسیم به رضا شاه و البته کم نبوده، همین مستند زیبای رضا شاه و ویدا آریامر ثابتی. من حالا برسم 2-3 تا انتقاد سازنده دارم. آقای حمید 2 تا سوال، اون دلخواه من 5-6 تا سوال بود. آقای ثابتی چرا شما که اومدی اون مصاحبه زیبا رو کردی، چریکار و فلان اینا رو، خب اونا کارشون اون درست بود، ولی مسائل روانی چی؟ چرا یه آدم مثل تیم سال پاکروان نمیاد درس بده به اینا؟ مثلا گل سرخی رو به جای اینکه اعدام کنن میتونن بیارن تو تلویزیون، برادر خانومش اون آقای گرگین باهاش صحبت کنه، اصلا افتضاح میشد. این چقدر آدم کم هوش و کم سوادیه. حالا من کاری ندارم، آدم دلیلی بوده پشتش، ولی خیلی از این جور مسائل چرا اینا رو سبک انجام نداد؟ حتی وظیفه مستقیمش مسائل فرهنگی نبود، ولی این کاهش بود. تمام سیاهای این نقد که به من و تو نیست که به ساواکه. نه من و تو این سوالو نکرد. از کجا میدونی؟ آقای حمید به فکرش نرسید اینو بپرسه. ما یه نفر داریم که از دکترا به بالا باید بیاد این سوالو بکنه. آقا چرا رژیم اینقدر دست بسته بود؟ چرا وقتی سینما رکس آتیش میزنه نمیتونه از خودش دفاع کنه؟ چرا شاه مملکت موقعی که
در انتخاب میاد شریف امامی رو انتخاب میکنه؟ چرا گولش زدن؟ اصلا کارتر بس چی اومده اونجا؟ خیلی سوالات عقیق هست که این آدمایی که تحقیق کردن در این مورد، مثلا کتاب پارادیزی که اون آقای آمریکایی نوشت که مسئله نفت چی بود، خیلی مسئله، البته همون قضیه هم که در من و تو انجام شده خیلیه. بله بهروز جان سپاسگزارم. اجازه بدید جواب علی رو بشنویم، از تلویزیون گوش بکنید. سپاسگزارم که تماس گرفتید. مرسی بهروز جان. من یه نکته بگم، خیلی از این درباره انتخاب شریف امامی یا حالا مسائل دیگه همه اینا توی اون مستند بود، یعنی تلاش شده بود که همه رو حداقل تلاش کردیم بپرسیم و بود، ولی خب روایت آقای ثابتی بود. شما میتونید روایت آدم‌های دیگر هم، مثلا معتبرترین شاید روایت خود پادشاهی که در کتاب پاسخ به تاریخ گفتن چرا شریف امامی رو انتخاب کردم و اینها، و وقتی خود پادشاه اونجوری نوشتن طبیعتاً دانسته های آقای ثابتی درباره انتخاب شریف امامی بیشتر از پادشاه نیست، ولی آقای ثابتی هم نظرشون رو گفتن که چه شد شریف امامی انتخاب شد و ایشون مخالف بودن اساساً. و حتی مسائل دیگر، حتی درباره اون دادگاه آقای گل سرخی هم همین مسائل گفته شد که در واقع سوال شده بود، جوری که در واقع توضیح دادن. برای ما تلاشمون رو کردیم. اگر حالا باز نقد بیشتری دارید این رو به در واقع چه میدونم ناپختگی ما بگذارید، امیدواریم که در آینده بهتر. البته علی جان همچین چیزی رو من دست کم نمیذارم، به خاطر اینکه فکر میکنم کاری که تو کردی، کاری که تلویزیون من و تو کرد، به ویژه در مورد پرویز ثابتی این بود که خاطرات او رو از زبان خودش شنید. تلفن از ایران داریم، 2 تا هم تلفن داریم از ایران. نسرین رو میگیرم از ایران. نسرین جان چی فکر میکنید در مورد خبری که دادیم و در مورد نقش رسانه؟ جان میشنوین صدای من رو؟ روی خط برنامه هستین. در مورد آنچه که اتفاق افتاد در مورد رسانه و اینکه آیا براتون مهمه که کجا بیسته یا نه، فکر میکنید یا نه؟ کی کجا بیست؟ متاسفانه گوش نمی کنید نسرین جان، از تلویزیون گوش میکنید. علی جان چی فکر میکنید در مورد موضوع برنامه؟ از ایران تماس میگیرن علی. علی جان در ایران صدای من رو میشنوی؟ علی جان اگر صدای من رو نمیشنوین برم. نمیشنم صدای من رو. خانم نسرین شما هنوز روی خط هستین، تلویزیونتون رو ببندید که بتونید با ما صحبت بکنید. تلویزیون رو ببند. خانم نسرین آخرین تلفن هستید، نظرتون رو در مورد نقش رسانه بگین. به نظر شما آیا مهم رسانه مشخص باشه که سمت و سوش چیه؟ رسانه من و تو رو میفرمایید؟ کلاً داریم میپرسیم و من و تو. بله رسانه من و تو برای من فوق العاده قابل احترام، مخصوصا آقای عباسیون، تمام کارمنداشون. فقط من یک گله دارم، الان دوبارم زنگم قطع کردی. من هیچ خصومتی با هیچ عادی اصلا نمیشناسم میخوام، ولی من تو که اینقدر با کلاس بود این نمیدونم چی دارم. میشنیدین شما صداشون رو؟ من نمیشنیدم. فکر می‌کنم یه گله می‌خواستم بکنن از یه نفر. خیلی خب 20 ثانیه وقت داریم. خبری بود که من متعجب شدم. صدای آمریکا کارمندانش رو به مرخصی اجباری فرستاده. بودجه رادیو فردا، رادیو آزادی هم دولت آقای ترامپ قطع کرده. صحبت کردیم در مورد نقش رسانه با علی آقا و با همه شما. ما از شما باید خداحافظی کنیم، درسته؟ آره در جمع‌بندی اینا یه دیالوگ فیلم مرسدس داشت، میگفت به چیزی که دل نداره دل نبند. دل نبند. شب بخیر. بریم سراغ تینا و کاوه جان و شایان که داره من لبخند میزنه. بله و ما هم بریم سراغ برنامه بفرمایید شام که از امشب گروه 5 قسمت اولش شروع میشه و خب همونطور که گفتم من داشتم این تیزرهای برنامه رو میدیدم، دیدم این بار بسیار بسیار جنجالی شده. بله من میخوام از کاوه جان یه سوالی بپرسم تا حالا مهمونمونم بشه. آقا کاوه شما که بفرمایید شام شرکت نکردین نه، ولی حضور داشتین تو اون قسمتی که ساغر ببین یعنی من قبلا هم گفتم فکر کنم هیچ وقت تصور نمی‌کردم که کار بفرمایید شرکت کردن در برنامه بفرمایید شام چقدر چالش آور هستش و من فکر با اینکه خودم نبودم ولی شاهد بودم اتفاقایی که اونجا میفته، واقعا کار سختی هستش، واقعا کار متفاوت سخت و چالش آور هستش بسیار. بله حالا بریم همین سوالو از مهمون عزیزمونم بپرسیم. گرگن عزیز از طریق اسکایپ همراهمون هستن. گرگن جان خیلی خوش اومدی، امشب میزبان شما هستی. من دوست دارم از تجربت از شرکت کردن توی بفرمایید شام بگی اول بهمون، چون خیلی سوال دارم ازت. بله
اولا خیلی خوشحالم که وجودم در تلویزیون من و تو هستش و سلام گرم دارم به تمام بینندهایی که این برنامه رو میبینن و خوشحالم در خدمت شما هستم. و درباره که امشبم که من میزبان هستم خیلی خوشحالم و مهمانای خیلی باحالی که در یک گروه خوبی هستیم که تقریبا همدیگر رو میشناختیم و امشب مهمان من هستن. انشالله که بهشون خوش بگذره. عزیزانی هم که برنامه ما رو میبینن از دور، اونا با ما شریک بشن از نظر خوشی و احساس کنن که مهمان من هستن. فرقی نمیکنه حتما چه همینطوره، دور باشن چه نزدیک باشن. حتما همینطوره. من میخوام از چالشاشم بپرسم. شما کار آشپزی انجام دادی، میدونم خانومتونم یه ذره بهتون کمک کرد و اینکه یه اتفاقی آیا اون وسط افتاد که بگی آقا ای بابا من چرا شرکت کردم؟ اولا که گفتم در هر شرایطی هم بد باشه، من وجودم توی تلویزیون من و تو باشه منو خوشحال میکنه. اتفاقای خاصی که بلد حقیقتش، خب آشپزی من ماشاءالله خانمم انقدر سالهای سال پخت و پس کرده برام که نذاشته یاد بگیرم. هیچ موقع ازش دور نبودم که مجبور بشم خودم واسه خودم غذا درست بکنم و گفتم شاید نتونم. به بچه‌ام گفتم که بالا ضعیفم در پخت و پس، نمیتونم اونجوری که بتونم غذاهای خوشمزه درست کنم، ولی با آخرش خوب بود، راضی بودم. تقریبا یه 70-80% نقش آشپزی را خودم داشتم. یه 20% خانمم کمک بله کرد. حالا ما تا یه چند دقیقه، تا یه 10 دقیقه یه ربع دیگه میبینیم و از آشپزی شما مطلع میشیم و اینکه ببینیم خانمتون چقدر کمک کرده. ولی سبب خیر شده گرگین جان، بفرمایید. شام سبب خیر شد، باعث شد شما مستقل بشین که فردا اگر در یک شرایطی بودین که همسرتون نبودن بتونین برای خودتون یه غذایی درست کنید. تازه من بعد این همه سال تازه فهمیدم که واقعا آشپزی چقدر کار میبره. اون اصلا یه هنریه، کار هر کسی نیست. ما همیشه آماده بوده خوردیم و از فقط گفتیم خوشمزه است، ولی زحمتش رو تا حالا نکشیده بودیم. از اون روزی که قرار شد من برای آشپزی بکنم فهمیدم بابا من باید احترام خانممو بیشتر داشته باشم. شرایط کلا تو زندگی شما همه جوره مثل که از اون روز شیفت شده دیگه، شیفتیت شد اصلا کلا. آره سوال من اتفاقا در رابطه با همین ویدیوی شیفتته که سالهای پیش ما از شما دیدیم. آقا فکر میکردین شما اون موقع داشتین ویدیو رو میساختین، فکر میکردین اینقدر به شهرتتون کمک کنه؟ والا نه، حقیقتش حتی تمومم که شده بود، این بچه‌هایی که برای همکاری کرده بودن اینا درست کرده بودن، بعد آوردن بهم نشون دادن، گفتن به نظر تو چه شکلی خوشت اومده؟ گفتم بد نیست، خوبه، به عنوان یه آگهی بالاخره میشه استفاده کرد. گفتن که دیدی که ما اینا درست کردیم توی یوتیوب گذاشتیم که چقدر نگاه کردن؟ گفتم نمیدونم. گفت بزن شیفتیت، بزن توی یوتیوب بعد میبینیم. شیفت زدم و گفتم همین که دیدم که گفتم که زیادم جالب نیست ولی اوکی است. گفت میدونی چقدر نگاه کردن؟ بعد نگاه کردم در عرض 1.5 روز 2 میلیون خورده‌ای در اون زمان 2013 بود، یعنی تقریبا 12 سال پیش. دیدم 2 میلیون خورده‌ای نگاه کردن. گفتم همه نگاه کردم به غیر از که خودم نگاه بکنم. بعد به ترتیب دیگه این هیجان هر روز اضافه شد. 5 میلیون 6 میلیون. بعد شروع کردن از من دعوت کردن، تلویزیون های مختلف، نمیدونم حتی اون خانم الن دژنرس هم دعوت کرد توی شو خودش دیگه. اونم همش به من وقتی منو میدید شیفت میکرد. اونم تازه یاد گرفت. اتفاقا کارگردان امروز ما هم اینقدر علاقه داره که هی تو گوش من از صبح میگفت دوربینا رو که میخواد عوض کنه شیفتت میکنه. ولی گرگین جان من یه چیز جالب بهتون بگم، این که شهرت جهانی پیدا کردین شیفتید، ولی من به ناگهان تولد دوستم بود و متوجه شدم که دوست پسرش از شما خواهش کرده که شیفتیت رو بازخوانی کنین دقیقاً با همون موسیقی، با همون تم و تولدش رو تبریک بگین و واقعاً خودش اصلا شگفت زده شده بود از این اتفاقی که افتاده بود. نمیدونم خودتون یادتون هست یا نه؟
بله آره میدونم که واقعا همه این شیفت من نمیدونم دلیلش چی بوده، آیا موزیکش بوده، آیا شعرش بوده. البته بگم که این کارهای این ویدیو رو تقریبا 70% رو من انجام دادم، از نظر اینکه من انتخاب کردم که به رقص باشه توش، دخترای مختلف باشن. بعد مهمتر از همه موزیکش، من اینو فارسی قبلا تقریبا 15 سال پیش من این آهنگ فارسی خونده بودم که زیاد چیز استقبال نمیشد، که به هر حال از موزیکشو برداشتم و جمله های انگلیسی که البته جمله ها رو اون بچه ها گفتن و دوتا آمریکایی که همکاری کردن این ویدیو رو درست کردن و اونا دادم و من ردیف کردم، به اصطلاح 6 و 4 انجام دادم که نشست همه جا. بعد پخش شد که واقعا محشر بود، ولی بیشتر کاراشو من انجام داده بودم. الان هم اینقدر طرفدار داره، هر کی منو ببینه منو به عنوان شیف میشناسه. بچهای کوچیک دیگه، اونایی که تازه بچه بودن بزرگ شدن همشون دیگه برند شما شد دیگه برند شما شد همین. گرگین جان شما خوانندگی هم کنار مکانیک انجام میدین، درسته؟ من میخوام ببینم که آیا لس آنجلس فضاش اینجوریه که میگن آقا شما کارتو بکن کنارش خوانندگی هم ادامه بده؟ چون همه دوستامون رو دیدیم که اونجا کار اصلیشون رو دارن، کنارش خوانندگی هم انجام میدن. این خوانندگی چقدر برای شما جدیه؟ والا اولش جدی، الانم جدی نیستش. والا راستش به من آرامش میده، به هم خوشی میده، غم و غصه‌مو فراموش. هر موقع یه فشاری بهم میاد شروع میکنم به آهنگ تمرین کردن، اصلا میپره یارو، غم و غصه از کنارم رد میشه. گاهی دکتر منو چک میکنه میگه نمیدونم درد داری فلان، میرم همون حالتی که خوابیدم دارم شعر چیز میکنم، تمرین میکنم که یا حفظ کنم، یاد بگیرم. من خوندنم خیلی وقت من میخونم، من تقریبا ادعای نباشه که ادعایم نکردم، از روز اولم گفتم من برای اینکه به اصطلاح حرفه‌ای بشم نیومدم بخونم، ولی چون کارم انقدر کار سختی بود. میدونی من تقریبا 50 سال در کار ترانسمیشن بودم، یعنی ترانسمیشن یعنی شاید یکی از لژندا بودم. من خیلی تو کار خودم زحمت کشیدم. بعد احساس کردم که خیلی سخته، یه هابی باید باشه پشت بندش که بتونم دوام داشته باشم، بتونم کار اصلیم انجام بدم، چون کار اصلیم خیلی مقدس، خیلی با ارزش. خوانندگی زیاد چیز نبود دیگه، ولی همون در ضمن اون کار خوانندگی رو هم انجام دادم. در ضمن تو تلویزیون هم زیاد بودم دیگه. افتادم بعد از این فکرایی که کردم، خودم تلویزیون داشتم، گورگن شو بود سالها. مهمتر از من آشنای زیادی دارم از قدیم، از آقای کیوان عباسی، فریبرز عباسی. من تو تلویزیونشون بودم، تو تلویزیون آزادی اگه یادتون باشه. 5 سالی که تلویزیون بود، من هفته 2 ساعت اونجا برنامه داشتم. البته سیاسی بود تلویزیون، ولی یه قسمت هم برنامه من بود که مثلا فان بود و آقای عباسی اینقدر ارادت داشتن نسبت به من که آقای رضا فاضلی عزیزمون خدا بیامرزتش که سرپرست اونجا بود، آقای سور اسرافیل بودن، خیلی ها بودن و منم جزوشون بودم و من سابقه قبلی دارم. گرگین جان خوانندگی یا آشپزی؟ نه خدا، خوانندگی راحت. کدوم؟ اگه الان شما قرار باشه یکیشو انتخاب کنی، چون الان تجربه جفتشو داری، کدومو انتخاب میکنی؟ بعد من خوانندگی رو سعی میکنم دیگه، الان چون بازنشسته هستم وقتم خوش میگذره حقیقتش. بیشترم توی لاس وگاس، الانم که دارم با شما صحبت میکنم تو لاس وگاس هستم. اینجا این خوشا سعادتتون. آقا اگه شما نخونین ما بخونیم پس. آقا بخون، اصلا بیام با هم بخونیم. چه عالی، چی از این بهتر. Forward, shifted, reverse, domestico, foreign, I please you with my service. بعد یه شعر چیزم خوندم، مکانیکی هم یه شعری خوندم. اون چی بود؟ اجازه میدیم بخونم برام؟ بله. اینا من شعرشو، من ملودیش نمیدونم از کجا گیر آوردم اتوماتیک وار، ولی شعرشو من گفتم. رابطه با کارم، دیده بعد نگاه نکنید. نه. حالت ادورتایزینگ ده. گاز و کلاج و دنده به تار موی بنده، ترس میشن که ایستاد فقط داره یه استاد.
فقط داره یه استاد. ماشین دگر میلنگه وقتی میذاری تو دنده، قصه‌شو نخور راننده، تلفن بزن به بنده. قصه‌شو نخور راننده، تلفن بزن به بنده. 846 1133 846 اونا ترس. حالا ماشین درست شد آمد. آقا شما برای پابم شعر میگین؟ گازش بدی تو فریب پروازش بدی، آبش بدی روغنش بدی، تا جا داره گازش بدی. آرلن ترانسمیشن رقیب نداره، احتیاجی به تبلیغ نداره. 846 1133. مرسی گرگین عالی جان. بود. پس شما همچنان همراه ما بمونین که با بله. هم دیگه خدافزی کنیم، چون 20 ثانیه بیشتر با هم خدافزی کنیم و با هم به فرمایش شام ببینیم به میزبانی گرگن عزیز. آره واقعا به میزبانی. مود تلویزیونتون عوض کردم. اون خبرهایی که شما عالی هستین شما. واقعا مودشو عوض کردیم. من هر شب آهنگای شما رو گوش میدم واقعا. خدافزی میکنیم از همه عزیزانی که برنامه امشب رو نگاه کردن. خدا نگهدارتون. قربون شما. بفرمایید شام. تق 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 باقالیا رو باش. هر هفته 4 شرکت کننده او مای گاد که خیلی هم خوب همدیگه رو میشناسن گرگن شادم من و ما همونا رو خوب میشناسیم، برای هم آشپزی میکنن و به هم نمره میدن. سغرال به دادم برسیم. 6 دیدم، میخواستم خودم برنده بشم. وای وای خاک عالم به سلام سلیمان. هم خرابکاری داره